بعد داشتم نگاه میکردم که همه گستایی که تو داری خیلی همه کارشون درسته. بعد من رفتم حساب کردم تقریبا حدود 300 ساعت من کانتنت دارم روی یوتیوب و اسپاتیفای. بعد از این 300 ساعت کمتر از 1 دقیقهش فارسیه. بعد گفتم خب چرا اینجوریه؟ فکر کنم به خاطر اینه که راستش بخوای یکم حرفای تکنیکال تو فارسی برای من سخته. برای من هیچ موقع این کارو نکردم. این بار اولی که دارم این کارو میکنم. برای همین مرسی که منو پوشم کردی و دعوتم کردی. نه بابا دمت گرم. کلا که حرفای تکنیکال تو فارسی برای ما هم سخته. این بحث زیاد هم شده تو این پادکست، دیگه هم بهم اشاره شده که دیگه راجبش خیلی باز نکن موضوع رو، ولی کلا میگم دیگه ما ایران هم بودیم همین منوها رو میخوندیم دیگه، فایل و ادیت و ویو و گو، میدونی، ریموت کنترل تلویزیون و یعنی یه جوری همه میگن اصطلاحات خارجی. یعنی مثلا من خواهرم هم دندان پزشکه، خب داره کتاب فارسی داشت تو ایران درس خونده، ولی خب همشون انگلیسیه دیگه. یا اصلا یه امتحان داشتن اویتی که اصلا کلا امتحانشون فقط اصطلاحات تخصصی کار خود، به ترجمه نکرده آمالگامو که مثلا میدونی، یا پنسو که ترجمه نکردن که میدونی. این برای من جدیده اینی که میگی، به خاطر اینکه من الان 20 سال 21 سال از ایران اومدم. اون موقعی که من اونجا بودم یه CD داشتم، CD پروگرامینگ درس میداد C++. بعد من چند سال بود، مثلا 16 سالم بود. بعد همه رو ترجمه کرده بود، یعنی وریبل رو نمیگفت، میگفت مثلا متغیر، بعد میگفت لوپ، میگفت نمیدونم چی، چرخش. حالا وریبل رو میشه فهمید، متغیر، ولی لوپ واقعا نمیشه ترجمه کرد. اصلا غلطه، اشتباهه. ببین من یه چیزی بگم، من موقعی که من اومدم اینور و یه مقداری مثلا شروع کردم با دوره یوتیوب و اینا، مثلا درس قدیمی و مثل شیمی و فیزیک و اینا رو خوندم، من فهمیدم ما چقدر حفظ کرده بودیم. یعنی من اگه میدونستم مثلا جی میشه گراویتی، به جای که بگم جی جاذبه، حالا جی و جی جاذبه باز میخوره، میدونی، یا اف مثلا میشه فورس، خیلی من راحت تر یاد میگرفتم به جای که همه اینا رو من حفظ کرده بودم، میدونی. و به نظر من و ما اصلا کلا خودمونم با هم دیگه صحبت میکنیم یا تو آفیس هم با هم صحبت میکنیم، همینطوری صحبت میکنیم دیگه. لوپ و اینا اشتباهه، اصلا به نظر من اشتباهه ترجمه کردن اینا. حالا متغیر میک سنس به خاطر اینکه تو دبیرستان متغیر داشتیم، ولی خب مثلا AWS چی میخوای؟ آره اصلا نباید ترجمه کرد، اشتباهه ترجمه. بابا این حالا یه جوری هم میگیم ترجمه نصف کلمه‌ای که داریم مثل میکروفون، میدونی، اینا همه انگلیسیه دیگه، میدونی، مانیتور. حالا ما چرا داریم، من برام سواله، آقا شما یک روز برگشتی از ایران، نه از استرالیا، اون سر دنیا، منم خوب میدونم مشکلای مسافرت به استرالیا و برگشتن از استرالیا، 6 سال اونجا زندگی کردم، هی رفتم اومدم، اون سر دنیا. حالا تو جت لگی، تو بعد الان بخوابی یه خورده اینا، حالا چرا ما داریم حرف تکنیکال میزنیم؟ آره ببین سینا، اولا از همه که یه اتفاق خیلی جالبی، من هر موقع، البته این استرالیا بیشترین تایم دیفرنس رو داشت برای من، یعنی یه قاره دیگه است که خیلی از نظر زمانی متفاوت بود. مضاف بر این که من یه اتفاق دیگه هم که برام افتاد این بود که من این 2 هفته آخر اونجا بودنم و به خاطر اینکه میخواستم با بچهای کانادا اوورلپ داشته باشم تو میتینگ ها و اینا، بیدار موندم. یعنی مثلا من از ساعت 8 شب شروع میکردم کار کردن تا 4 صبح اینطورا. بعد اصلا بدنه که دیگه اصلا برید، یعنی اینجوری بود که تو آلردی کلن تایم زونت که آفه، تو تایم زون آف هم داری بعد میخوابی. بعد یه چیز خیلی عجیب غریبه، مغزم یکم چیز شده بود، خلوت شده بودم دیگه، هم طول میکشید تا فکر کنی تا جمله یادت بیاد، اینا اینطوری شده بودم، منگول شده بودم. بعد ولی اتفاق خیلی خوبی که الان افتاده، ببین سینا، 9 میخوابم، 9 و 10 شب، یعنی مثلا ساعت 9 شب مثلا من دیگه چشام داره میره و خوابم هم میاد، بعد 4 پا میشم.
و ببین من انقدر پروداکتیو بودم توی این چند اصلا میگن آقا 4 و 20 دقیقه صبح باید پاشی، نمیدونم اون موقع دنیا اصلا یه انرژی خاص دیگه ای داره، ولی کلا من همیشه خیلی مینالیدم از زمان کمه و وقت کمه و اینا. بعد جدا از بحث این که زمان کمه دیگه، زمانت هم همش رو 24 بخوای استفاده بکنی انرژیت کمه، یعنی تو میخوای تایم شل کردن و افتادن و اینا رو میخوای. ولی ببین من 4 و 20 دقیقه که واقعا 4 نه خواب پا میشم، من آپدیت هامو نیوزلترامو خوندم، یوتیوب ویدیوهای آپدیت مارکت رو نگاه کردم، ایمیل ها رو جواب دادم، کار کردم، کچاپ کردم، میتینگ ها رو یهو شروع میشه از ساعت 9 رفتم همه رو فرش رفتم، ساعت رو یهو مثلا نگاه میکنی 7-8 ساعت دارم کار میکنم، ساعت تازه 11 مثلا ساعت 12 و بعد اینطوری هم که چقدر باحال. بعدش هم دیگه اصلا یکم هم ریلکس تر و این کنترل تر و کمتر استرس. و دیدی همیشه وقتی یه مشکلایی داری دنبال مثلا ریشه یابی هستی که ببینی چته مثلا استرست چشه، شروع میکنی همه درمانهای غلط، میری دکتر میگه آقا به خاطر اینه، اون کارو کن، ورزش کن، دکتر برو، این قرصو بخور، ولی بعدا میبینی که مثلا یه کارهای دیگه میکنی از ریشه مشکل حل میشه. مثلا زود از خواب پا میشی اصلا استرست کمتره، چون احتمالاً بیشتر احساس این کنترل بودن میکنی، روزتو آماده تر میری توش، نمیری به جنگ روز، میری که روزو کانکر کنی به اصطلاح. واسه همین این جت لگه الان خیلی خوبه اگه بتونم نگرش دارم، یعنی الان واقعا بدم نمیاد، ولی کافیه یه ویکند بشه و یه بیدار بمونی و دوباره برگردی به همون قضیه قدیم. ولی انقدر برام انرژی ساعت 4 صبح خواب پا شدن زیاد شده که الان اصلا فکر نکنم، یعنی دوست ندارم برگردم به حالت قدیم. خیلی رمز بزرگیه. ببین صبح زود پا شدن یعنی یه چیزیه که اگه بتونی روتینش رو درست کنی برای خودت، تمام این بنفیت هایی که میگی باور میکنم. حالا 4 من هیچ موقع نتونستم، 4 that's pushing it، ولی 6 من اگه 6 بتونم پاشم، چون من 8 ساعت رو مینیموم لازم دارم، حتی 8 و نیم هم شاید. اگه من 6 پاشم، همین که میگی تا وقتی که بقیه اومدن و دنیا شروع شده و کامنت ها میاد و نمیدونم سلک شروع میشه و اینا، تا ساعت 10 اینا تمام چیزای من تسکای خودم انجام شده رفته. ولی خب باید شب و چیز کردی، اون 2 ساعت شب و که همه ولو میشن روی کوچ، نتفلیکس یا یوتیوب یا هرچ، اون 2 ساعت رو اگه بتونی کات کنی، از اون طرف 4 ساعت میگیری. رمز خوبی. ببین و نگهش دار اگه میتونی. من اصلا واقعا به این نتیجه رسیدم که واقعا فرق پیروزی و باخت در همین صبح پا شدن است. خیلی حرفا کلیشه‌ایه ها، ولی اونایی که میگن حرفا کلیشه‌ایه به خاطر اینکه ما نکردیم که مثلا شده 3 ماه 4 صبح پاشیم که میگیم کلیشه‌ایه. میدونی انقدر حرف، آخه واقعا رمزهای موفقیت راستش رو بخوای اونقدر چیزای عجیب غریب و زیاد و پیچیده‌ای نیستن. من به نظرم تو صبح خواب پاشی کاری هم نکنی، فقط زل بزنی به مثلا طلوع خورشید نگاه کنی، بازم بردی. میدونی؟ و به نظر من خیلی نباید دنبال، چون ما اتفاقا بدبختیمون شده که این چیزای خیلی تابلو رو مثل زود از خواب پا شدن، مثل غذای سالم خوردن، اینا رو انقدر دیگه شنیدیم و تکرار شده که اینا رو دیگه کم اهمیت جلوه میدیم، رعایت نمی‌کنیم، دنبال رازهای عجیب غریبیم، یکی و یه چیزی که تا حالا نشنیدیم که مثلا شاید اونه که مثلا در وا کنه برای ما. ولی در مجموع خیلی سفر خیلی خوبی بود و خیلی هم اکسایتدم که دارم با تو کچاپ میکنم سینا. اصلا مثلا آشنایی من و سینا برمیگرده به سال 2013 2012-13 بود. 10 سال شده. ببین ای بابا، آره شت من چقدر سریع میگذره. چند روز پیش با هم دیگه اینستاگرام ویدیو زدم، گفتی پیر شدی. همون 10 سال گذشته، موام سفید شده. آره فاک. اصلا یه چیز عجیبیه این قضیه. یادته چجوری با هم دوست شدیم؟ یادته؟ یه چیزایی یادمه، فکر کنم من نیویورک بودم، موو کرده بودم اونجا بعد از این اکوزیشنی که برامون اتفاق افتاده بود و قرار بود پارتی از یه اکوزیشنی ما یه سالی و نیویورک بمونیم و من اصلا رفته بودم نیویورک، دوست داشتم بمونم، یعنی بعدم نمیاد بمونم اونه. البته که خیلی شهر شلوغ و برو و بیا و اینا بود. خیلی ایرانی و رفیق هم نمیشناختم، یعنی اصلا کسی نمیشناختم اونجا.
بعد از تو meetup.com بود فکر کنم یعنی از تو meetup.com ما همدیگه رو دیدیم یعنی تو meetup.com من فکر کنم رفته بودم داشتم نگاه میکردم ایونت هایی که ببینم ایونت های تو شهر چه خبره و ایناست. یه ایونت تک هم بود، نه راجع به جاوا اسکریپت بود، راجع به چی بود، یه گدرینگ تک بود و این داستانا که نمیدونم هم کجا بود، تو اچ پی او بود، تو مال ساختمان شما بود، چون یادم تو اون زمان اچ پی او کار می‌کردی موقع اچ پی بودم. ببین من یه روز رفتم meetup.com به خاطر اینکه منم همون یه بار، من تو زندگیم همون یه بار رفتم که با تو دوست شدم. It's meant to be. یه سال یکی از دوستان به من گفت ببین تو از اچ پی او میری به زودی و لازمه که نتورکینگ بکنی و اینا. بالاخره از یه سال گفتم فاین، رفتم meetup.com یه پروفایل درست کردم، این مسیج اومد از تو که من اومدم نیویورک و همین داستانی که گفتی. من یه اسم ایرانی دیدم مسیج زدم دیگه اینجوری که سینا جزایری خودشه. بعدم نرفتیم اون ایونته. من گفتم دود تو اصلا بیا اچ پی او، بیا با هم نهار میزنیم. اصلا meetup.com شد irrelevant شد اصلا. بعد تو اومدی اچ پی او با هم نهار زدیم و بعدش چی شد یادته؟ اون موقع هم گیم آف ترونز خیلی هات بود. یادم کل اچ پی او تون با مجسمه‌های این دایناسور و اینای داستان گیم آف ترونز و اینا بود. اون موقع هنوز مثلا اوایل فکر کنم سیزن اون موقع بود، ولی خب it was already a hit میدونی. و یادم رفتیم طبقه 2 اینا یه ناهاری خوردیم و نه دیگه بقیه‌شو یادم نمیاد. من داشتم سعی میکردم مخ تو رو بزنم فکر کنم یه همچین اولا که خیلی به نظر من تیپ دوستیایی که مثلا من الان با تو پیدا کردم خیلی جزو معدود اتفاقات خوبیه که میتونه بیفته که آدم یه نفر یه دوست خیلی خوبی مثل تو پیدا کنه و براش بمونه و بعد این تاچ باشین و بعد پشناشون هم خیلی یکی باشه. بچه مثلا سینا که الان دارم باش صحبت میکنم این واسه خودش بروبیایی داره. یعنی اولا اون موقع تو اچ پی او کار میکرد، بعد و مثلا منم که از مثلا تازه اومده بودم و این اسم کمپانی گنده و اینا رو میشنیدیم. بعد خود سینا یه پادکست، اون موقع که ما نمی‌دونیم پادکست چیه اصلا، سینا پادکست داشت درانکن وب و بعد یه سری کورس هم داره که جاوا اسکریپت و اینا یاد میده. دیزاینر فرانت اند دیولپر هم هستی، فرانت اند انجینیری و فکر میکنم کالر کد اسم اون سریزی که داری بهش داری آموزش میدی تو یوتیوب. حالا خودت بیشتر برامون بگی، ولی کلا من یادم اینا رو هم ازت دیدم دیگه. I was in love with you at the time. بعد رفتیم درام میزدی، اصلا خیلی عشق کردم اون دوره‌ای که من تو نیویورک دیدم، خیلی حال داد. درام هم میپوشم. اومدی فکر کنم یکی از شما اومدی. anyway پوینتی که داری میگی اینه که آقا این ریلیشنشیپ ها اتفاق میفته تو اینترنت. من با یکی دیگه هم این حرف رو میزدم که رندوم ما با هم دیگه دوست میشیم، این اتفاقا میفته روی اینترنت که بعد سالی یه لایک میاد، نمیدونم 2 تا کامنت میره اینا، ولی اون موقعی که زنگ بزنی یا من به تو زنگ بزنم میدونم همون جوری پیکاپ میکنیم که انگار هیچی نشده، انگار همون بودی که هست. خوشحالم که بالاخره میتونیم بشینیم با هم حرف بزنیم. میخوام حالا تو موقع مخ منو می‌خواستی بزنی، من میخوام مخ تو رو بزنم بیای نیویورک یه هفته با هم دیگه حرف بزنیم، شاید این کارو دوباره بکنیم ولی توی یه اتاق. آره 100%. من که واقعا از خودم الانم خیلی ریلکس تر میتونم مسافرت بکنم و اینا. بالاخره اینقدرم جابجا شدم و رفتم و اومدم و اینا دیگه. الان یکم احساس میکنم دوست دارم. نیویورک هم خدا رو شکر نزدیکه، یعنی سریع میتونی بپری تو هواپیما و سریع بیایم و تایم زونامون هم که الان یکیه و خلاصه که تورنتو و نیویورک به هم نزدیکن. الان اوضاع چطوره؟ چیکار داری میکنی؟ میدونم کلی اتفاقات خوب برات افتاد. اصلا بذار من یه چیزی بگم. چون من خودم شخصا با آدمایی که خیلی کانکت میکنم توی اینداستری خودم فرانت اند دیولپرام، خب به خاطر اینکه و فرانت اند دیولپری که دیزاین از دیزاین رفته به سمت فرانت اند انجینیرینگ، الان یه مقداری میدونی سخت شده این پوزیشنه، به خاطر اینکه تقریبا یه جورایی فرانت اند انجینیرها لزوما به خاطر اینکه خیلی از تکنولوژی‌ها که قبلا توسط بک اند هندل میشد الان داره با فرانت هندل میشه. تقریبا همون جنریشن نردیای چپ مغز الان فرانت اند انجینیر هم شدن که لزوما خیلی با دیزاین سنخیتی نداره. یعنی قبلا تو وقتی راجع به فرانت صحبت می‌کردی دیزاین توش بود، میدونی، یعنی تو بتونی مثلا با اون موقع مثلا با CSS و اینا بتونی CSS انیمیشن کارا HTML XHTML اینا رو یادته، مثلا چیزای خیلی عجیب غریبی اون موقع تو زمان قدیم و اینا هم بود که الان اصلا دیگه منسوخ شده رسما. بعد که دیگه ریاکت و اینا اومد و بازم خوب بود اون موقع، ولی الان دیگه
اون وب دیولپر قدیمی اوریجینال رو پیدا نمی‌کنی. میدونی الان مثلا بچهای فرانتی هم معمولاً من به چش بک اند دیگه میبینمشون، فقط تک استکشون جزو تکنولوژی فرانته، وگرنه تیپشون تیپ دیزاینری نیست. ولی تو مثلا اصلا کلا علاقت فکر کنم به دیزاین و اینا هست و کلا اصلا بچهای دیزاین یکم کریتیو ترن. نگاه کن مثلا واسه خودت الان یه کامرای طراح تمیزی و میدونی یکم کیر میکنی به پرزنتیشن قضیه، میدونی. در صورتی که مثلا من فرانت ها رو الان اینطوری نمیبینم، لکن همچنان هنوز قضیه بک انده. و من یادم اون موقع من خیلی دوست داشتم، من هر موقع برای تو هر استارتاپی بودم خب داشتم سعی میکردم بقیه آدما رو جذب کنم دیگه، میدونی دوست داشتم همیشه. اون موقع هم داشتم با تو صحبت میکردم که سینا پاشو بیا و اینا، ولی اصلا گوشت بدهکار نبود. and I know why میدونی. یعنی اول خب اپوزیشن های خیلی خیلی خوبی داشتین. تو بعد از اچ پی او یادم مستر کارت رفتی؟ من از اچ پی او رفتم یه استارتاپ، به خاطر اینکه اتفاقا تو هم چیز داشتی، تو هم یه دستی داشتی توی اون تصمیمی که من گرفتم. تو اومدی اچ پی او، ما با هم حرف زدیم، تو گفتی آجون تو چیکار داری میکنی؟ من گفتم همینایی که داری میگی، دیزاین سیستم و فرانت اند و اینا. بعد میخواستم برم یه خورده کاتگوری کارهای دیگه بکنم. بعد تو گفتی خب چرا استارتاپ نمیری و اینا. آپشن بود برام یه استارتاپ، یه آپشنی باز شد که گفتن تو بیا بشو برای من لید موبایل انجینیر. بعد مثلا موبایل انجینیر نکرده بودم ولی به سیم کانسپت گفتم اوکی. رفتم اونجا، بعد دیدم که او استارتاپ یعنی که تو اون کارهایی که قراره بکنی به اضافه 20 تا دیگه. حالا تو دنیای استارتاپ از من خیلی بهتر میشناسی. فهمیدم که ما اصلا CI/CD نداریم، infrastructure نداریم. بعد AWS هم خیلی جدید بود، خیلی کسی رو من نمیشناختم که بتونه کمکم بکنه. یه روز تو زنگ زدم گفتم که سهیل اینجایی که من دارم کار میکنم اینفراستراکچر هیچی نیست، مخصوصا برای فرانت اند. من CI/CD میخوام درست کنم و اینا. من همیشه یه کسی بوده که من بهش زنگ میزنم اچ پی او، اسمش هم یادم، یه پسر انگلیسی بود، اندرو فلان چیزو میخوام روی جنکینز، میرفت میکرد برام، تموم. بعد اینجا روی استارتاپ باید خودم همه رو از اول درست کنم. گفتم سهیل بیا به من AWS یاد بده. بعد یادم یه چیزم بود، یه سرره بود، یه جمعه بود، یه ویکند بود، عکسشو فکر کنم داریم توی اینستامون. عکسش هم داریم. شنبه هم بود. آره. بعد تو هم پست کردی که two nerds Saturday night New York City AWS. بعد گفتی اوکی میام. اومدی تو خونه من نشستیم و آقا من لپتاپم باز کردم، گفتم خب سوال AWS از کجا شروع کنیم، از کجا باید شروع کرد؟ تو گفتی که من از کجا بتونم، من نمیدونم از کجا. تو گفتی بیا ستاپ کنی. اصلا من گفتم تو بیا من کمک. anyway 8 ساعت بعد ما یه پروف اف کانسپت داشتیم با هم دیگه. خیلی هم باحال بود چون یه کلابوریشن 2 تا آدم the blind leading the blind رسید به یه جایی که شد، ولی به اون چیزی که می‌خواستم رسید. بعدم روش کار کردم 6 ماه 7 ماه بعد شد اصلا یه سیستم خیلی بزرگی 500 تا 600 تا وبسایت رو ساپورت می‌کرد. ولی از اونجا شروع شد که من گفتم من میرم استارتاپ که یه خود چیزم پرسپکتیوم باز بشه. اونو که تموم شد تقریبا یه سال و نیم که اونجا بودم، گفتم بعد برگردم اون چیزایی که دوست دارم و میخواستم باید امروز در موردش حرف بزنم، در مورد اینکه انتخاب کردن چیزی که میخوای وقت تو روش بذاری. چون که الان من نگاه میکنم به کسی تو موقعیت من، تقریبا آپشنایی که جلوم هست برای کار تقریبا unlimited. یعنی آپشن برای کار کردن انقدر زیاده که تو دیگه باید تصمیم بگیری بگی که خب کجا هوم بیسه برای من. اگه بخوام میتونم روی این چیزا میتونم روی این لیست چیزا وقت بذارم، ولی اگه واقعا بخوام تصمیم بگیرم کجا خوشحال ترم، گفتم دیگه این استارتاپ خوب بود، من چیز یاد گرفتم ولی برای من نیست، میذارم میرم. این چیزو در مورد خودم میدونستم، گذاشتم رفتم مسترکارد. چون که مسترکارد اون موقع یه آفیس خیلی کول باز کرده بودن توی نیویورک که شده بود
The Innovation Lab، لابراتوری برای اینویشن. بعد یعنی میخواستن که یه خورده مسترکارد رو پوش کنن که بشه تکنولوژی کمپانی. بعد یه سری آدمای خیلی خوب از پیپل آورده بودن، لیدرهای وی پی دایرکتورز اومده بودن. بعد انرژی خوبی بود تو مسترکارد. من رفتم اونجا صحبت کردم باشون و اینا، به حرف دیزاین سیستم شد. بعد دیزاین سیستم همیشه برای من یه چیزیه که اگه هیچ چی دیگه تو بکلاگم نباشه مستقیم میرم طرف دیزاین سیستم. دیزاین سیستم برای کسایی که دارن گوش میکنن، یه سری قانونو ما دیفاین میکنیم، میگیم که رنگ اولیمون پرایمری، رنگ پرایمریمون هست این، رنگ سکندریمون هست این، سایزامون ایناست، نمیدونم فلان، برند، اینا رو دیفاین میکنیم ولی توی کد. بعد این باعث میشه که یکی یکی هر کدوم از پروگرامرها لازم نیست برن اینا رو نگاه کنن، میگن آقا پرایمری کالر، رنگ پرایمری فقط من بده. دیزاین سیستمو دیگه تو این ایده رو میگیری، بعد خیلی بزرگش میکنی. همه چیزایی که تو میبینی مثلا مسترکارد استفاده میکنه، هم توی وب، هم توی موبایل، هم توی تیوی کامرشالز، هم توی whatever footprint که مسترکارد داره، اینا هم از اون دیزاین سیستم میاد. این برای من خیلی خیلی جالب بود. رفتم توی مسترکارد 2 تا دیزاین سیستم ساختم. 5 سال اونجا بودم. یه چیزی هست به اسم کلیک تو پی که مثل در واقع پیپل ولی بدون میدلمن، پیپل رو نداره. اونو ساختم باشون. بعد این داستان دیزاین سیستم اون موقع داشت کم کم یه خورده توی، حالا میگی کالچر فرانت اند عوض شده، خیلی دیتا دریون شده، خیلی پروسسینگ پاور، که خیلی از بک اند دیولپر ها اومدن توی فرانت اند. از یه طرف هم فرانت اند بیشتر کالچرش داره میره طرف centralizing design systems. اون موقع یه حرفاش بود توی توییتر و اینا. الان که نگاه میکنی، مثلا اون موقع اولیش بوتسترپ بود، توییتر بوتسترپ رو که چیز کرده بود، خیلی ایده‌های جدیدی بود، ولی الان نگاه میکنی تیلویند و نمیتونم متریال اینا دیگه نرماله. یعنی یه چیزی نیست که تو بگی بخوای بری به رئیست بگی ما باید اینوست بکنیم روی دیزاین سیستمز یا کامپوننت لایبرری. یه واقعیتیه که تو فرانت اند وجود داره و خیلی هم خوشحالم که خیلی از کمپانی‌ها دارن میرن طرفش. مسترکارد اون شد، کارم اونجا تموم شده بود. حالا مسترکارد که تموم شد، من گفتم خب چیکار میخوام بکنم، که شروع کردم با تو حرف زدن. خیلی هم اتفاقا من اصلا ایگنور نکردم کانورسیشنامون، خیلی برام جالب بود و خیلی هم طول کشید که من خودمو تونستم کانوینس کنم که نیام با تو کار کنم. یعنی یه آپشن خیلی واقعی بود برای من، خیلی هم بهش فکر کردم، با چند نفرم در موردش صحبت کردم. اینا کدومو داشتم موقع پیچ می‌کردم؟ همین ترایب که الان اسمش کردیم بهتر مود، درسته؟ آره دیگه. ترایب بود، چون که ترایب هم شما اون موقع حداقل داشتید یه کاری می‌کردید که برای من جالب بود. داشتید در واقع خیلی فرانت هیوی بود. فرانت هیوی بود. بعد داشتین سیستم می‌ساختید. شما یکی یکی نمی اومدید. حداقل از جایی که من داشتم نگاه می‌کردم این بود که اینا دارن سیستم می‌سازن. و ساختن سیستم برای من جالبه، چون اسکیل میشه. یه اپورتونیتی دیگه اومد جلوم، اونم این بود که من با اسپاتیفای و سکوئر اسپیس رسیده بودم به مرحله آفر و اینا. یکی به من زنگ زد گفت که دود تو فرانت اندی، تو نمیدونم attention to detail نه، گفت که لطفاً با رئیس من صحبت کن. یه کمپانی به اسم Frame.io که دنبال یه کسی میگردیم مثل تو. من گفتم Frame.io من هر روز دارم استفاده میکنم از Frame.io. What are you talking about؟ میدونم چی داری میگی. حالا Frame.io چیه داستان؟ دو تا کوفاوندرن، یکیشون انیمیتور بوده، یکیشونم یه کمپانی پست پروداکشن برای فیلم پروداکشن داشت. اینا میگن سال 2012-13 میگن که آقا جون این ویدیو پروداکشن یه مشکلی داره که همه دارن، اونم اینه که کارگردان توی این شهره، پرودوسر تو اون شهره، ادیتور تو اون شهره. ما هی باید به هم دیگه ایمیل بفرستیم و تکست و نمیدونم دراپ باکس و فلان که به هم فیدبک بدیم که بعد این ادیتور بدبخت بگیره همه این نوت ها رو
ترجمه بکنه برای خودش، بگه که خب حالا من چیکار باید بکنم با این ادیت این ویدیو. اینا اومدن همین سنترالایز کردن. منتها این توجهی که به دیزاین و انیمیشن و فریم اکورسی، به این چیزایی که توجه شده بود، چیزایی بود که می‌بینی nice to have نیست برای فریم ها، به خاطر اینکه پروداکت برای کسایی درست شده که اونا خودشون انیمیتورن، انیمیشن میسازن، فیلم سازن. این فریم اکورسی خیلی مهمه. برای همین برای بار اول من با یه کمپانی شروع کردم حرف زدن که این کاری که من میخواستم بکنم لازم نبود به اینا بگم که چرا مهمه. اونا به من حتی لازمه که بگن 60 fps مهمتره تا 30 fps به خاطر این. برای همین به این نتیجه رسیدم که من اگه بتونم برم اینجا، نه تنها اون کارایی میکنم که دوست دارم، حتی خیلی هم چیز یاد میگیرم ازشون. با فریمایو صحبت کردم و دیگه long story short شروع کردم اونجا کار کردن. 6 ماه بعدم ادوبی کمپانی خرید که الان ما شدیم یه قسمتی از ادوبی. یه سال پیش این داستانی که این داستانی که داری میگید فکر میکنم مثلا اولا که نمیدونم، حالا باید راجعش باید صحبت کنم که اینی که داستان ادوبی الان فریم دایو رو خرید، تو خودتو لاکی میبینی، یعنی تو یه تایم خیلی خوبی جوین شدی. خیلی دوست دارم باهاش فکر کنم راجعش صحبت نکردم که یا مثلا استاکی داشتی که اگزرسایز شده باشه یا مثلا الان تبدیل شده باشه به استاک ادوبی. بعد کلا هم تو این داستانی که ادوبی این چند وقت گذشته رفت فیگما رو خرید 20 بیلیون، یه کامنت خیلی خنده‌داری که من دیدم بود که مگه ادوبی اصلا 20 بیلیون داره؟ و البته کمپانی هم هست که تو 1960 اینطوره، اینا موقعی که ما به دنیا اومدیم تو اون بازه زمانی هم به وجود اومده. ولی خیلی دوست دارم راجع به این داستان این تصمیمات یه نکته که گفتی الان انتخاب خیلی برات مهمه، راجع به اینم حتی خیلی دوست دارم صحبت بکنیم. ولی چطور بود اون بازه زمانی؟ یعنی موقعی که تو جون شدی فریم داتایو زمزمش بود این خبر خوبی بود یکم؟ خیلی من خیلی تجربه اکوزیشن مثلا توسط کمپانی بزرگتر چیز جالبیه. آره ببین من هدفم اکوزیشن نبود شخصا، ولی من اینترویو که کردم باشون به این نتیجه رسیدم که اکوزیشن تو آینده این کمپانی وجود داره. منم هیچ علاقه ای نداشتم که کاری بکنم که مجبور باشم. ستارتاپ خیلی برام جالب نبود. البته ستارتاپ هم اون موقع نبود. فریمایو تقریبا 400 تا فکر کنم 400 تا ایمپلوی داشت. یعنی بزرگتر بشه برای من خوب بود، من خوشحال بودم که اونجوری بشه. فریمایو با اپل خیلی ریلیشنشیپ خوبی داره. من فکر کردم یا اپل فریمایو رو میخره یا نتفلیکس یا ادوبی، همین این سه تا. به کسی دیگه نمیفروشن این کمپانی، به خاطر اینکه فریمایو میگم فاوندرها هنوز خیلی خیلی اینوالون توی داستان، خیلی براشون مهمه، کیر میکنن که پروداکت چی بشه و اینا. جای دیگه مثلا اوراکل و اینا هیچ موقع نمیرفت. حالا ادوبی که شد برای من یه خود تعجب کردم من، به خاطر اینکه روی وبسایت Final Cut Pro apple.com/Final Cut Pro نوشته اگه میخواید با Final Cut Pro کار بکنید collaboration go to frame.io. یعنی من اونو که دیدم فهمیدم که خب اپل داره این پروداکت رو جدی بهش نگاه میکنه، احتمالاً اکوزیشن از اون برمیاد. اگه نه یه سال قبلش سی او ادوبی گفته بود که ما خیلی پابلیکی گفته بود که ما داریم یه چیزی میسازیم که کامپتیتور فریمایو، ولی خب آخرش گیو اپ کردن و تصمیم گرفتن که کمپانی رو بخرن. برای من خوب شد به خاطر اینکه فاوندرها خیلی براشون مهمه. میدونستم که نمیذارن که یه کمپانی گنده بیاد و بگیره و پروداکت عوض کنه، پروسس رو عوض کنه، آدما رو عوض کنه. در واقع هیچی عوض نشد برای ما به عنوان تکنولوژیست، به عنوان پروگرامرها، به جای انجینیرها، دیزاینرها، پروداکت پیپل. یه مقداری خب obviously وقتی یه اکوزیشن میشه 5 تا 10% ممکنه آدما بشون ریکروترها، سیلز اینا، ولی برای ما هیچی عوض نشد. الان یه سال خورده گذشته. اولین حرفی که به ما زده شد این بود که ما این اکوزیشن رو میخوایم
بریم جلو، به خاطر اینکه پروداکت شما رو دوست داریم، به خاطر اینکه پروسس پروداکت دیولپمنتتون رو دوست داریم، به خاطر اینکه آدماتون رو ولیو میکنید. این حرفا که زده شد، من گفتم اوکی، اگه من بتونم بمونم توی این پروسس، تیمم عوض نکنم، الان 4 تا تیم دارم که منیجشون میکنم، اگه کسی به من نگه چجوری منیج بکن که فاندامنتالی عوض نشه کار من، ولی بتونم تمام قدرت ادوبی هم داشته باشم که بتونم باهاش ریکروت بکنم، بتونم اینفراستراکچرمو یهو از اینجا ببرمش اینجا با یه سلک، تی خورده بیشتر کامپلیکیتد، ولی منظورم میفهمی. یعنی همه خوبیای ادوبی، تمام قدرت ادوبی، منهای سختیای کمپانی بزرگ که معمولا چیزای خود آرومتر میشه اینا. یه پوینت دیگه هم در مورد این که 20 میلیارد که برای فیگما ادوبی داد، برای خیلی ها شاک بود، ولی ادوبی از نظر فاینانشال فیسکالی خیلی اوضاعش خوبه. یعنی من الان توی لینکدین نگاه میکنم چقدر دوستام لی آف شدن همین توی 2-3 ماه گذشته. ما الان تازه چیزمون بود، تازه آخر سالمون بود و همه حرفای فایننس زده شد و حالا obviously دیتیلاشو نمیتونم بگم، ولی خیلیاش پابلیکه، خیلیاشو کسی واقعا بخواد بدونه میبینی که ادوبی صدا خیلی نمیکنه، خیلی لاود نیست توی مارکت، آروم استدی، همینجوری 40 ساله که داره یکی یکی پروداکت هایی که نزدیک به میشنشو میگیره و از فلش و دیرکتور و اینا شروع شد، بعدم الان فریمای و فیگما. خیلی خوشحالم، جای خوبیه واقعا. شانس آوردم، یعنی من چند بار تو زندگیم شانس‌های خیلی بزرگ آوردم، این یکیشون بود. خوشبخت. من حالا ناشکری نمی‌کنم، ولی من اصلا شانس نیاوردم و میتونم هم ترک بکنم که چرا شانس نیاوردم و چه اشتباهی کردم. و اصلا یکی از دلایل شروع این پادکستم به نظر من برای خودم بیشتر از اشتباهات ما خواست، یعنی یکی از دلایلش اشتباهات خواست، چون اصلا کلاً هم همین الان هم که ما داریم کار میکنیم، یکی از چراغ راهنما اینه که بریم قدیمو نگاه کنیم، اینو قدیمو چه اشتباهی، چون تقریبا تکرار داریم میکنیم دیگه، چند بار هی داریم کمپانی میزنیم، حالا هیچ کدومش هم شبیه هم نیست اصلا، یعنی هیچ وقت بهتر هم نشدیم به نظرم، ولی تجربه بیشتره و میدونی که حداقل قبلا این کارو کردی نتیجهش اینطوری میشه، یا خطای این کارو کردی نتیجهش اینطوری میشه. و خیلی خیلی برات خوشحال. یه سوال ازت بپرسم قبل اینکه از این موضوع بریم جلو. می‌خواستم بپرسم honestly، فکر میکنی که بدشانسی آوردی و شانس خوب مثل چیزایی که 2-3 تا اتفاق بزرگ که برای من افتاده تو نیویورک و ادوبی اچ بی اینا همش من وقتی نگاه میکنم چیزی نبود که من بخوام مثلا پلان بکنم. من 20 سال بود اومدم نیویورک بدون هیچ پلانی، یعنی اگه میدونستم رنت تو نیویورک چقدره احتمالا نمی اومدم، ولی اصلا نگاه نکردم. انقدر فکر میکنی که شانس کمتر اومده پیشت، یا اینکه شانس اومده و شاید توی اون لحظه نپریدی روش؟ نمیدونم سوالم obviously یا نه. آره میفهمم. ببین اولا به قول استیو جابز you can only connect the dots looking backwards، میدونی، یعنی تو فقط میتونی از جایی که رسیدی به گذشته نگاه بکنی و بعد هی نقطه ها رو به هم وصل کنی ببینی الان کجایی. هیچ وقت از الان نمیتونی به آینده نگاه کنی و بگی این کارا رو بکنم چه اتفاقی افتاد. نتیجه کارا رو فقط به عقب نگاه کردم، یعنی من میتونم خودم الان جایی که الان هستم و نگاه کنم که خیلی جای خوبی هم هست، خوشحالم ازش از جایی که هستم، و نگاه کنم حتی بگم تصمیم من اون مثل باترفلای افکتوری، اون تصمیم من تو ایران، اون چین رفتن من، حتی دیدن تو، میدونی تک تک آدم‌ها و اتفاقاتی که تو زندگی من افتاده رو میتونم و هم وصل بکنم looking backwards و به جایی که الان هستم برسم. ولی سوال خیلی خوبیه و راستشو بخوای یه سوالی که خیلی ذهن منم درگیر کرده، یعنی انقدر ذهن منو درگیر کرده این سوالی که بعضی موقع اینطوریم که آقا میشه انقدر به گذشته فکر نکنی و انقدر اوور آنالیز نکنی و فقط به آینده فکر بکنی. چون من این کارو خیلی میکنم، یعنی البته یعنی من هم سعی میکنم تو حال خیلی زندگی بکنم، گذشته اذیت هم نمیکنه، ولی آخه خیلی هم میگن آقا به گذشته فکر نکن برو جلو، ولی من فکر کنم اون بیشتر از این جهته که آقا به گذشته فکر نکن که اذیتت نکنه، ولی من دوست دارم به گذشته هی نگاه کنم و ازش درس بگیرم و هی بررسی کنم و هی سناریوهای مختلفو بررسی کنم ببینم اگه این کارو میکردم چی میشد، این کارو میکردم چی میشد، این کارو میکردم چی میشد. چون اگه نکنم هی مثل زامبی دارم هی میرم جلو. بنابراین سوالی که تو داری میپرسی، ببین من بد لاک
آوردم توی پادکستم راجع به چند بار صحبت کردم که لزوماً میتونست من بدلاکایی که آوردم در حد این بوده که مثل بازی پوکر آسو کینگ دستت اومده، فلاپ هم ستای کارت اول هم اومده تو، اونم آس بوده، ولی مثلا باز مثلا چه میدونم تریپس شدی ولی یکی با فول هاوس بردتت سر ریور، سر کارت آخر، میدونی یعنی خوب شروع کردی، خوش شانس بودی، همه شرایطو داشتی، حتی تا زمان خیلی خوبی هم شرایط باهات بوده، ولی اون تیکه آخر رو همیشه با یک کارت من اینجوری بررسی میکنم که بازی رو باختم. و آره به عنوان کسی که کلی مثلا مطالعه کردی که بدونی مشکلات چیه، من اجازه نمیدم به خودم موردی رو توش پیدا بکنم که من توش مقصر نباشم. یعنی اصلا نمیتونی، یعنی اکستریم اونرشیپ دیگه، یعنی هر اتفاق غلط و بدی هم بیفته که نمیتونی بگی تقصیر تو نبود، باز تو یه کارتی و یه جایی میتونستی بازی نکنی، میتونستی بازی کنی، یعنی آخرش دست توئه، فایده نداره من بخوام. ولی حالا درد و دلی بخوام بهت بگم، خب ببین من باب مثال ما اینجا اون موقع که من تو رو میت کردم و من اومدم نیویورک، خب من اون موقع توی دوره مثلا 24-5 سالگیم بود و کمپانی ما که توی کمپانی ما داشتیم توی تورنتو که جزو تقریبا اولین استارتاپ هایی بود که من یکی از اعضاش بودم، اکوایر شد، یعنی توسط یک کمپانی بزرگتری تو آمریکا به اسم SFX Entertainment اکوایر شد. یکی از بزرگترین کمپانی اینترتینمنت آمریکا بود SFX Entertainment. SFX Entertainment کی بود؟ بعدش رفت بیتپورت رو تو اون زمانی که، یعنی اون موقع که ما رو خریدن یه دور اکوزیشن داشت اتفاق میافتاد، چون اینا می‌خواستن برن آی پی او بشن، داشتن باندل اپ داشتن میکردن، یعنی اومدن ما رو خریدن، رفتن بیتپورت رو برای $50 میلیون خریدن و توی پورتفولیوشون تمام این پارتی‌های که بزرگ دنیا برگزار میشه مثل تومارولند که مال کمپانی اروپایی به اسم آیدنتی همچین چیزی بود، اون مال اونو خریدن، راکن ریو رو داشتن، خیلی از بیزنس های داشتن، یکی از بزرگترین انترتینمنت کمپانی دنیا بودن، یعنی داشتن لایو نیشن هم حتی میخریدن. و وقتی که ما اکوارد شدیم مثلا ما و بیتپورت و اینا همه رفتیم توی آفیس، یعنی من یه بازه زمانی اصلا آیدیا این بود که آیدیا ما تیونزی که یه مارکت پلیس بود برای آرتیستا و افرادی که مثلا ای پلیرن، حالا تو خوانندگی، توی نوازندگی یا نویسنده، تیونزی آیدیاش اینطوری بود که فن مارکت پلیس بود، یعنی تو مثلا میتونستی بیای با $50,000 بدی مثلا بونجووی بیاد زنگ بزنه مثلا تولدت رو تبریک بگی. الان این ایده رو زیاد می‌بینیم، یه دونه کمپانی وینرش شد اصلا. ولی یکی از اکوزیشنایی که برام اتفاق افتاد این بود که ما می‌خواستیم با بیتپورت جوین بشیم که اکسپریانس مارکت پلیسش رو ران بکنیم، که مثلا چه میدونم استیو یا ددماوس مثلا میاد بتونی بری مثلا پشت باش مثلا غذا درست کنی یا بری بک استیج پاس بگیری. و ما خب خیلی خوشحال بودیم، یعنی ما یه ساینینگ بونس گرفتیم مثلا، یعنی دلیلی که ببین من این تصمیم باعث شد که ویزا پاسپورت گرفتن کانادا، من پاسپورتمو تو الان تو داریم میگی نیویورک، من اولین سفرم به نیویورک به استرالیا با پاسپورتم بود دیگه، و من کسی که من 2006 اومدم کانادا و من تازه پاسپورتمو گرفتم، خیلی ضایع است یعنی 12 13 14 سال همینا دیگه. ببین یکی از دلایلش همینه، مثلا همین این فرض کن من اومدم کانادا، بعد کمپانیمون اکوایر شده، بعد باید پارتی از اکوزیشن بریم نیویورک. حالا ببین انتخابای من اگر برم نیویورک از زمانی که میتونم اینجا کانادا بمونم و پر کنم میفته عقب، از اون ورم بابا مگه چند بار از این اپورتونتی ها میاد دستت که بخوای میسش بکنی و اینا. و من همیشه تصمیمیه رو گرفتم که خیلی فرش تر بود و حالا میرسیم به این، چون تو یه نکته خیلی خوبی گفتی که انتخابا، من فکر می‌کنم که دلیلش بود که من خیلی احساس جوانی می‌کردم و همه انتخاب‌ها رو من ترای کردم که ازش هم راضی هستم، یعنی برگردم عقب این کارو می‌کنم، یعنی اتفاق چین برام افتاد رفتم، اتفاق نیویورک برام افتاد رفتم، و حالا این اتفاق اصلا یه جورایی هم نو برینینگه، مثلا نو برینره که تو مثلا پارتی از اکوزیشنت پانشی بری. یه ساینینگ بونس خیلی خوب به ما دادن که امضا کنین اصلا بیاین، بعد برای من ویزای اووان گرفتن، اکستراوردینری ابیلیتی، اصلا تو اون بازه زمانی که
فکر کنم نمیدونم اون بازی زمانی که مسلمان‌ها و این داستانا بود اصلا آمریکا نمیشد اومد، ما هم بدو آقا بریم نیویورک، میدونی مثلا من از ایران اومدم بیرون رفتم تورنتو سریع بریم نیویورک، میدونی. بعد و سهامی هم که توی این کمپانی داشتیم که توی تورنتو استارتاپ رو ساخته بودیم تبدیل میشد به سهام SFX اینترتینمنت که میدونستی داره تا چند ماه دیگه میره آی پی او. یعنی ما اصلا توی سایلنت پریود رفتیم که اصلا آقا شما اجازه ندارین از این اکوزیشن از اعداد صحبت کنین چون کمپانی داره میره آی پی او و الان اصلا اجازه ندارین راجع به اینسایدر اینفورمیشن داشته باشین و اصلا چیزی بگین. که من یادمه مثلا قول ما اینطوری بود که ما پر استاک داشتیم $9 سهام میگرفتیم، ولی گفته بودن که اگه آی پی او بشه اوپنینگش رو $27 که مثلا من اینجوریام که اوکی خب وی مید ایت. میدونی الان اگه ما بریم آی پی او بشیم من دیگه تقریبا از نظر مالی میتونم هم یه اکوزیشن موفق داشتم و هم این که یه مقداری خب سبک میشه دیگه، که حالا بهش میرسم به این دلیل اینکه من کجا رو احساس میکنم خیلی لگ زدم. آقا من اصلا اتفاق عجیب غریبی که تو زندگی برای آدم میفته چی شد؟ SFX اینترتینمنت آی پی او شد. همون موقع اینا چون تومورلندو خریده بودن و چند تا کمپانی دیگه، تومورلندو اینا ازشون شکایت میکنه چون تو دیلا مثل که یه جایی رو خالی بستن، دروغ گفته بودن. فاوندرای تومورلند اینا رو سو میکنن. همونجا تو آی پی او استاک دراپ میکنه، اصلا کمپانی رو بانکراپ اعلام میکنن، پرایوتش میکنن، سی ای اوش سیلورمن که آدم خیلی معروفی است اخراج میشه اصلا و هیچی، کمپانی جمع میشه و آخر فکر کنم لایو نیشن مارکت رو میگیره دستش و ما استاکامو صفر شد. اینجوری که میدونی اینجوری این دیگه this is fucking bad luck. میدونی بزرگترین کمپانی اصلا این کمپانی مثلا چیزام نبود مثلا میگه یه کمپانی رندوم این بغل like SFX Entertainment بنیا کنی it was one of the top 10 entertainment company of United States. یا چین مثلا چین ما کلی کار کرده بودیم و بعد از یه سری اینوستور که توی ایرلند بودن که البته پارسا موند ولی باز من رفته بودم اونجا و اینوستورای ما از ما می‌خواستن ما بریم ایرلند وقتی ما فاند ریز کردیم. این تازه قبل از اون یکی بود، این دیگه اصلا طرفای 22 سالم اینا بود. و باز من اونجا اینطوری بودم که من اگه بخوام چینم آلردی 1.5 سال مونده بودیم، اگه می‌خواستم بریم ایرلند دوباره من این کلا با سیچویشن کانادا ما دست میدادم و مجبور شدم دیگه اون رو انتخاب نکنم برم و یه کلی هم اونجا زحمت کشیدیم و بعد مجبور شدم دوباره برگردم کانادا. یعنی این دلیلی که میپرسی چرا بعد رفتم ایران ریحون رو زدم تو سال 2014. اونم همه چیز خیلی خوب پیش رفت، کمپانی رو ما رسوندیمش تو بازه زمانی که من بودم 150 نفر بودیم، تو 18 تا از شهرهای ایران اکتیو بودیم. بعد داشتیم کامپیت میکردیم با یه کمپانی دیگه ای، حالا توی یه مارکت خیلی آنفیری، ولی بعدش من دیگه تصمیم گرفتم، من بیشتر از 3 سال نمیتونستم دیگه به خاطر کانادا از کانادا بیرون باشم، دیگه تصمیم گرفتم برگردم. اون موقع بحث اکوزیشنمونم بود، خیلی حرفام خوب بود، حتی مثلا سرمایه‌گذارا به من آفر دادن که آقا ما سهام تو رو ازت می‌خوایم بخریم. منم چون می‌خواستم دیگه برگردم و اونجوری که اوکی 3 سالم هم وست شده بود و 4 سال بود وستینگم، ولی حتی اینقدر تا یه بازه زمانی پرفورمنسمون بد نبود و حداقل کمپانی آوتلوکش خوب بود. یعنی اینجوری بود که اوکی مثلا سفارش آنلاین غذا بیزنسیه که ما تو ایران می‌خوایم تو سمت اینوستورای من و اینا، که حتی چیزام کردم پذیرفتن که سوئیل وست بشه 1 سالش هم که با اینکه داره 4 سال از وستینگش ولی 3 سال بوده کامل بشه و من حتی سهامم فروختم. یعنی نشون به اون نشونی که من سوار هواپیما شدم پولمو اینجا تو بانک اینجا بگیرم. که بعد یهو کرونا شد و اتفاقای دلار افتاد و چند تا اتفاق دیگه و یه اکوزیشن اتفاق افتاد، ما رفتیم تو دل یه کمپانی دیگه به اسم چیلیوری مرج شدیم و بعدش به شکل فوق‌العاده عجیب غریبی و شرایط ایران و دلار 10,000 تومانی و ما اینوستورهای خارجی داشتیم دیگه، وقتی برجامو پاره کردن اونا دیگه بکاف کردن. اصلا اینجوری بود که بابا تمام بیزنس مدل‌ها به هم ریخت، اصلا اجازه وارد کردن پول نداریم، اصلا کلا استارتاپ یه بحث میدونی انگار دشمن ایران بودی و اونم مجبور شدیم که فقط آخراش اینجوری بودیم که یه جوری از دست این قضیه خلاص شیم، فقط میدونی بتونیم کمپانی لیکوید بکنیم سریع ازش بیان بیرون. و این ناتشل در حالا این مثالم چند بار زدم، مثلا تو اون بازه زمانی که من تصمیم گرفتم برم نیویورک، یکی از دوستای دیگه من اونجا تازه ازدواج کرد گفت آقا من نیویورک نمیام.
مون تورنتو رفت شاپیفای. موقعا شاپیفای اسم کمپانی خیلی عجیب غریبی نبود و الان he's an investor in Tribe اینا که اسمش الان بتر مدل. یعنی و اونا میدونید دیگه شاپیفای ترکوند و اونا هم ارلی ایمپلوی بودن و کلی هم تونستن بتر کنن اینا. واسه همین تو پرسپکتیو خیلی بلندتر بهت بگم، من احساس میکنم من هوم ورک هامو انجام دادم. دیدی مثلا مامانت میگه تو حالا کنکور برو بده، تو بخون، قبولم نشدی خیالت راحته، تو کارتو کردی خوندی. حالا من یه جورایی من یه همچین احساسی 100% دارم که میتونست شرایط خیلی بهتر اتفاق بیفته. غم ندارم، ناراحتی ندارم. ناراحتیم از چیه؟ ناراحتیم از کامپاوند افکتی که میتونست اتفاق بیفته نیفتاد. کامپاوند افکت یعنی چی؟ یعنی من الان تو سن 35 سالگیم، هم الان 34 سالمه و به زودی میرم تو 35 سالگی. من میتونستم الان کارهای بزرگتری رو بکنم با توجه به انرژی که فکر میکنم دارم، در صورتی که من هنوز تو رت ریس قفلم. یعنی من باب مثال وقتی من میام نگاه میکنم که بقیه کمپانی‌ها مثلا چطوری دارن شکل میگیرن، مثلا تو آمریکا که خیلی کپیتالیسم و اینا توش بزرگه، خب یه مقداری سریعتر فاند ریز میکنن، کلی آدم ایمپلوی میگیرن مثلا و میتونن شروع کنن خیلی سریع دلیگیت کنن، کارهای رو گنده‌تر انجام بدن، یه کمپانی دیگه رو هایر کنن، کانترکت بکنن تو اون کار انجام بده. در صورتی که من هنوز خیلی مجبورم لینتر باشم و هنوز دارم کارا رو خیلیاشو خودم انجام میدم و در صورتی که میدونستم اگه مثلا یه مقداری با توجه به استایل خود من، یعنی مثلا من پادکستمو بتونم مثلا به جایی که مثلا بتونی با پول خودت مثلا بری و استودیو بزنی، بری اینوستور رو بگیری و بوتسترپ بکنی و اینا، بیشتر ترجیح میدم. یعنی من به عنوان یک کسی که با شخصیت خودم آشنام ترجیح بوتسترپ میدم که بتونم این تصمیما رو بگیرم که لزوما شاید الاین تصمیم بیزنسی هم نباشه، یعنی اینا همش ضرر بیاد توی شیت، میدونی. ولی احساس میکنم کامپاوند کارهایی که میتونستم بکنم الان میتونستم توی کارهای بزرگتری رو اسکیل بزرگتری بکنم تا دوباره استارتاپ سومم باشه و استارتاپ دومم آفیشیالی، یعنی ریحون آفیشیالی اولشه. بقیه استارتاپ ها رو من شاید حالا به عنوان خیلی ارلی اینوستور جوین شدم و حالا چون مثلا یکم کانتریبیوشنم بالا بود مرامن به من استاتوس فاوندر داده بودن، ولی کلا آفیشیالی ریحون اولین استارتاپ خودم بوده و این یکی کمپانی. ولی خب تجربه‌اشو داشتم، تو همه اونا ارلی بودم، میدونی. و احساس میکردم که الان میتونستم به جایی که دوباره اوایل استارتاپ دومم باشه یا چهارم پنجم حتی به عنوان تجربه توی کمپانی‌های ارلی بودن، الان میتونستم مثلا توی اسکیل دیگه اپریت میکردم. تنها مشکلم الان از این کامپاوند اینه، وگرنه نه خیلی دروغ. چرا دیگه یه مقداری یه غم ریزی دارم از این بابت. حالا یه سوال، البته جوابشو دادی تو این چیزایی که گفتی، ولی میخوام ازت explicitly بپرسم. ولی اول 3 نکته. یکی این که کاری که با پادکستت کردی از نظر من به عنوان یک کسی که کانتنت میسازه تقریبا هر روز is amazing. به خاطر اینکه کاری که تو کردی اینقدر سریع این پادکست رو رسوندی به اینجا is unbelievable. من سال 2013 پادکست درانک وب رو شروع کردم، من کانسیستنت نبودم، تو خیلی کانسیستنتی، یه پرسیستنسی داری که برادر من اینجوریه، یه برادر دارم به اسم بهنام اینجوریه، پرسیست میکنه، اصلا باورت نمیشه. تو اینجوری، من هر موقع نگاه میکنم یه اپیزود دیگه، یعنی انقدر اینا بک تو بک شده. من 48 تا اپیزود 7 تا 8 تا اپیزود دارم با درانک وب توی مثلا 10 سالی که شروع شده. یعنی دیگه من طرفای 2016 17 گیو اپ کردم. این اینو می‌خواستم بگم قبل اینکه یادم بره که این پادکست کار آسونی نیست که آدم بیاد جلوی این همه آدینس به این سایزی، حالا سایزش هر چقدر از 1000 که رفت بالا، یعنی تو یه کار درستی داری میکنی. تو به اینجا که رسیده پادکستت، میدونم که نتیجه خیلی تصمیم‌های کوچیک کوچیک درسته. یعنی این پوینت 1. ایول. یه رستوران ایرانی باز شده توی نیویورک اسمش هست ایول. حالا دیگه همه از من میپرسن ایول یعنی چی، منم نمیدونم چی بگم، میگم خب این یکی. پوینت دومم اینه که یه ابسشنی وجود داره توی آمریکا، توی کپیتالیسم،
یه خورده باید کمکم کنی، کلماش یادم نیست فارسی. بگو اشکال نداره، ما اصلا تلاش به ترجمه نداریم هیچ وقت. اوکی. یه ابسشنی هست برای گروث، برای بزرگ کردن کمپانی و بزرگ شدن، سکیل. یه ابسشنی هست به سکیل توی کپیتالیسم که توی اسکاندیناویا این چیز وجود نداره. نمیدونم چرا، ولی یه کانسپتی هست توی اسکاندیناویا به اسم هیگه. من دوستای سوئدی زیاد دارم. یکیشون به من گفت ما یه چیزی داریم به اسم هیگه. هیگه این چی؟ گفت که یعنی نه too small, now too big, just enough. گفت وقتی به آرکیتکچر اسکاندیناویا نگاه میکنی هیچی نمیبینی که لازم نیست اونجا باشه. یعنی it's هیگه، it's just enough. یه کانسپتی که توی جاپانیز آرکیتکچر تو هم اونم میبینی، یه سیمپلیسیتی وجود داره که این نیست که یه کلمه خیلی لوکال ایرانی به اسم فوگور. فوگور، من خانوادم جنوب ایرانم، فکر کنم شوشتری یا دسفولیه. فوگور این نیست که فوگوره که چیز کم ده. فوگور یعنی مثلا نمیدونم، یعنی درب و داغون. این نیست که مثلا درب و داغونه. اگه چیز کم داره یعنی که انتخاب کرده که این آرکیتکچرش انقدر ساده و سیمپل باشه. توی اینو توی آرکیتکچر دیزاین، توی گرافیک دیزاین، توی فشن میبینی که هیگه یه کانسپتیه که خیلی نچرال میاد به اسکاندیناویا و ژاپنیز. اینو توی بیزنسشون هم میبینی. حالا ایکیا is an anomaly، ایکیا رو بذار کنار، ولی توی بیزنس هم یه ابسشنی ما داریم که هر روز من باید بیشتر ویو بگیرم روی یوتیوب، هر روز باید 2 تا اسکریپت بنویسم به جای یکی. این ابسشن نمیدونم از کجا میاد. میدونم خوبه، میدونم یه پوینتی داره که آدم بخواد بزرگ بشه، اسکیل بشه، ولی به یه جایی میرسه که من میگم سهیل علوی تو خوشحالی که توی این لول؟ چون من الان 4 تا تیم منیج میکنم، ولی 4 تا تیمو روز به روز میبینم دارن چیکار میکنن. یعنی practically من وی پی و دیرکتور و اینا نیستم. practically speaking خیلی in the weeds هم میدونم که چه اتفاقایی داره میفته، چون که دوست دارم، چون خوشحال میشم. اگه وایت بورد بکنیم، حرف آرکیتکچر دیزاین بکنیم و دیزاین سیستم و فلان اینا، I love it. اینو من دوست دارم. برای همین اگه من رولم بخواد از این بره بالاتر، حداقل الان سال 2023 I don't even want it. حالا سوال من از تو اینه که خوشحالی میتونی پیدا کنی توی این سیستم لینی که الان باهاش داری، یا اینکه میتونم بگی هیچ جوابی اشتباه نیست، یا اینکه تو میتونی بگی آجا من خودمو به عنوان توی سن 35 36 به عنوان یه وی پی کمپانی مثلا 2000 نفری میبینم. جواب درستیه، همه جواب درسته. حالا جواب درسته، سوال کاملا سوال. من حتی به اونم فکر کردم، ببین نمیتونم جوابشو بدم، به خاطر اینکه واقعا تو نمیتونی برگردی عقب و نگاه بکنی و بگی اگه این مثلا من حتی به این فکر کردم که آقا اگه ریحون منبع به مثال کمپانی که من تو ایران داشتم به سرعت داشت پیشرفت می‌کرد و شده بود، به احتمال خیلی قوی من بیخیال شده بودم کانادا برگردم، مونده بودم اونجا، یعنی خیلی دیگه داشت میترکوند و اینا، اینجوری هم که میدونم که میموندم. من یادم رفتم حتی تصمیمشم گرفتم، آلموست من تصمیمشو گرفتم که بمونم ایران و بعد میموندم ایران و اون وقت احتمالاً توی کمپانی در حد ایران باید کار میکردی و بعد مشکلات رو بعداً الان نگاه بکنی که دیگه عمرن تو الان که دیگه 100,000 برابر بیشتر پدرت در اومده بود و جنگ تالنت داشتی و واسه همین نمیتونم الان برگردم به عقب و نگاه بکنم و بگم ای کاش میشد، میدونی؟ یعنی اینجوریه که حواست باشه الان اتفاقا به نفعت شد نشد، میدونی؟ یا خیلی از این داستانه. یعنی واسه همین میگم که بررسی کردنش از عقب فقط لسناش برام جذابه، آموزهاش برام جذابه، وگرنه نتیجه رو اصلا عوض نمیخوام بکنم. تنها قضیهش اینه که فقط میگم ای کاش یکم بیشتر بنزین و به اصطلاح اسست و شاید حالا مثلا یه مقداری با سرعت بیشتری فقط الان میتونستم برام. شبیه میدونی، شبیه من احساس میکنم شبیه آدم چاقی که هنوز رو تردمیل میدویی و هی هم لاغر کردی، هی لاغر کردی، دوباره چاق شد، ولی
همین هم درس زندگیه. یعنی اینا هم بهت داره یاد میده که زندگی اصلا همینه ها. و من کاملا باهات موافقم. یعنی مثلا از یه طرف دیگه هم دارم با خودم حساب میکنم، داری خودت میگی که الان تو یه اسکیل دیگه ای داشتی کار میکردی، ولی مثلا دوست داشتی ایلان ماسک بودی، صبح تا شب میرفتی بعد با 1000 نفر. نه میدونی، یعنی بعضی موقع دقیقاً، یعنی من کلا مثلا به اینم فکر میکنم که تو که اتفاقا الان بهترین جایی که هستی، که الان نشستی داری میتینگ تو صبح میری با 4 نفر آدمی که دوست داری صحبت میکنی، پادکست تو میسازی، تورنتو شهر که هستی دوستات هم هستن، همه چی تو هر چی رو تو الان بخوای یه تکونی بدی دوباره همه چی میریزه بهم، دوباره همه معادلات میریزه بهم. بنابراین در این که تو لحظه دارم لاحال میکنم خوش میگذرم و هیچ ریگرتی ندارم که در شکی نیست، ولی خب یه ای کاش هایی هم خب هست توش هنوز دیگه، میدونیم. ولی کلا چون میدونی چرا، همون برمیگردم میخوام به اون صحبتی که ما اولش کردیم هنوز بازش نکردیم، که گفتی ببین انتخاب ها، من خیلی احساس کردم جوونیم که هستیم هم حالا، یعنی اصلا نمیخوام، یعنی من اکسایتدم هنوز، ولی هر کاری کردی و سفید شده، تو که موات سفید نشد، تو هنوز وقت داری. نه رنگه. ولی یه نکته که وجود داره اینه که تو هر کاری رو که داری میکنی میبینی مینیمم یه 5 سال هست، یعنی تو بخوای بفهمی این شد نشد، میدونی یه ریلیشنشیپی رو میخوای انتخاب بکنی، یه کاری رو میخوای انتخاب بکنی، یه میگن حالا بکن برو، ولی هر کاری رو میکنی مثلا من الان 30 اومدم تو این بیزنس، الان 35 ام میدونی، ریون رو مثلا 26 رفتم توش، 30 اومدم بیرون، میدونی، یعنی اینجوری که ای بابا تعداد شاتات هم میدونی. مثلا کوانتین تارانتینو گفته من 10 تا فیلم اصلا قبل از اینکه شروع کنه به فیلم ساختن، بذار نگاه کنم که مطمئن باشم how many movies. از جیمی بپرس. آره جیمی can you pull it up. ببین آره تو جوروگن مایی، ولی اسمت جوروغنه. ببین آره مثلا کوانتین تارانتینو از همون اولش که هنوز شروع نکرده بود فیلم ساختن، اومد گفتش آقا من کلا 10 تا فیلم میخوام بسازم، که فقط یه فیلم دیگه هم مونده، فیلم نهمش هم ساخته الان و یه دونه فیلم دیگه مونده که فکر کنم همین فیلم نهمش میشد همین هالیوودیه دیگه، Once Upon a Time in Hollywood. قبلیش هیتفول ایت بود، بعد اینو داخت، بعد یه دونه فیلم دیگه مونده، تازه کیل بیل هم یه دونه حساب کرده. بعد ازش مثلا من یادم تو همون پادکست جو روگن داشت باهاش صحبت میکرد و داشت میگفتش که من یه دونه فیلم دیگه دارم، و جو روگن خیلی هم پیس آف بود که آخه یعنی چی ما تارنتینو میخوایم، نمیشه دیگه فیلم نسازی و اینا. و سوال این بود که چرا 10 تا فیلم، و جوابش خیلی برام جواب جالبی بود. جوابش اینطوری بود که وقتی میگی 10 تا خودتو لیمیت کردی و میدونی که هر کاری که میخوای بکنی you should make it count. این یه دونه کاملا حساب شده باشه، باید کار درست تحویل بدی، در صورتی که وقتی شروع میکنی هر کاری رو هی بکنی راحت میری توش، راحت میای بیرون، جدیش نمیگیری، میدونی. و این خیلی مهمه که تو مثلا بدونی آقا مثلا من میخوام یک سری گل مشخص دارم، حداقل میخوام این کارو بکنم، میدونی. این پادکست میتونه یهو تموم بشه مثلا تو اپیزود 100، میدونی، به خاطر اینکه اند گلش رو نمیدونی هنوز. و یه مقداری برای من این صحبت که چند تا کار دیگه میتونی بکنی، مثلا تو شاید مثلا 2-3 تا کمپانی دیگه بتونی بزنی یا فاوند بکنی، حالا البته بعدش تو خب کارش عوض میشه دیگه، میری اینوستور میشی، اون وقت میری رو 10 تا کمپانی اینوست بکنی. ولی یه مقداری خب این فومو، این fear of missing out. ببین من خیلی راجع به لایف اکسایتدم، یکی از مشکلات و بدبختیام همینه. من I love life. از صبح که از خواب پا میشم اینطوری به شکن زنان دارم زندگی میکنم، و از اینکه خیلی یه سری کارا رو شاید نتونم بکنم یه مقداری فومو دارم، fear of missing out دارم. میفهمم. یه دوستی من دارم، اسمشو نمیگم چون که میخوام در مورد پولاش حرف بزنم. این دوست من $800,000 پارسال در آورد از کارش، هم خودش سولو آنلاین مارکتینگ میکنه و خیلی هم اوضاعش خوبه. بعد به من زنگ زد، ما توی 2022 با هم شاید 100 ساعت پای تلفن بودیم، با هم دیگه حرف میزنیم در مورد بیزنسش و سوال میپرسیم، میگم این کارو بکنم اون کارو بکنم، بعد ایدییت میکردیم با هم دیگه.
بعد خوشحال نیست این آدم. به من گفت که من خوشحال نیستم سال دیگه الان اگه گوگل میاد چیزا رو عوض میکنه، ادسنس و اینا عوض میشه، من یهو میشم 800,000 تومان یهو میشه، میخواستم برسونمش به، خواستم خیلی بیشتر از این بشه ولی نمیشه. گفتم خب خیلی بیشتر یعنی چی؟ گفت که بیشتر نمیدونم چند میلیون. گفتم خب اوکی چند میلیون بگو specifically، هدف گولت چقدره؟ اون چیزی که what gets measured gets improved، چیزی که measureش میکنی improve میشه over time. گفت more. گفتم ببین more همیشه هست، یعنی تو اگه بگی من میخوام 2 میلیون در بیارم یا اینکه میخوام بیشتر از 1 میلیون در بیارم، دو تا جواب خیلی متفاوتن با هم. تو باید به من بگی more برای تو یعنی چی، چون اگه اینو برای خودت دیفاین نکنی تو همیشه باختی، چون همیشه there is more. ولی بگو من میخوام 2 میلیون دلار با تفاوت چیزی که گوگل میخواد بکنه به همه اون بدبختی میخوام برسم به 2 میلیون. چون به اونجا که رسیدی میتونیم اقلا 2 دقیقه استاپ کنی بگی که اوکی رسیدم به گلم، حالا یه گل جدید برای خودم درست کنم. ولی اگه گل نشه، گل اگه مور باشه میدونیم که هیچ وقت مور نمیرسیم بهش، تموم نمیشه. ببین سینا اینو در نظر بگیره، من حالا فکر کنم شاید واقعا خلاصش به این میشه که چقدر پول درآوردی که بعد با پول چیکارا بکنی. من دنبال مثلا خونه بزرگتر و بری ماشین خفن‌تر بخری نیستم من چون میدونم خودمو میشناسم که مثلا اگه یکم سرعت میبخشیدی به اتفاقات، یعنی مثلا استیجی که الان توی کمپانی هستی رو مثلا شاید میدونستی الان سر این فیچره مثلا 1 سال داری کار میکنی، شاید مثلا اینو میتونستی 3 ماهه تمامش بکنی بری سر کار بعدی. یا منباب مثلا مستر بیست رو میشناسی یا نه که توی یوتیوب بزرگترین یوتیوبر دنیاست و اینا، مثلا خب گستاشو میتونه برای خودش مثلا فلو کنه، مثلا سوار هواپیما کنه بیاره، میدونی لنز دوربیناشو عوض کنه. خب این کمک میکنه که بتونه راحت‌تر توی اون کاری که داره میکنه موفق باشه. ما هنوز درگیر میدونی یه قل دو قل کردنی من احساس میکنم، یعنی من از این باب چون این ببین آره like it's enough، میدونی it's more than enough، حتی بیشتر از اون چیزی که میخوای داری. ولی من با توجه به شناختی که از شخصیت خودم دارم شاید میرفتم فیلم میساختم. الان اگه میتونستم دست و بالم باز بود شاید فیلم میساختم، دوست داشتم فیلم کارگردانی کنم من باب مثال. شاید مثلا 2 تا ترک موزیک دیگه هم میساختم، میدونی. یعنی از اون ور سوخت واسه همین کلمه سوخت رو به کار بردم. نمیخوام بگم پول، چون وقتی میگی پول ولت، وقتی اساش به کار نبری پول ترجمه میکنم به اینکه خب تو دیگه میخوای بری ریتایر بشی و شروع کنی استراحت کردنش رو شروع بکنی. من نیاز به سوخت دارم الان، سوخت بیشتر، میدونی. یکم اینجوریام که آقا یکم میشه پامونو بزنیم رو پدال گاز. و وقتی هم وارد این بحثم، حالا من یه پادکست دیگه ضبط کردم اتفاقا توی استرالیا که نمیدونم این پادکست اول میاد یا اون پادکسته، چون اون پادکست یه مقداری ادیتش و اینا زمان نیاز داره. اون حالا اتفاقا برعکس، یعنی همین حرفا اون راجع به این بود که اون یه دوستی بود که توی استرالیا من میتش کردم، اصلا پست دکترا دیگه ته لایف رو رفتن، ولی دیگه ریلکس کرده بود و نشسته بود و فقط ساز میزد و خیلی ریلکس کار میکرد و کلا با پیس دنیا خو گرفته بود به اصطلاح. از اون پوینت آف ویو هم میتونستی ببینی، یعنی من شاید دارم واقعا خواسته ای رو دارم برای خودم میخوام که ایونچوالی هم شاید جالب نباشه، ولی فکر کنم پوینت حرفمو زدم دیگه. یعنی من پولو برای سرعت بخشیدن به مسیری که داریم میریمه و اونم برای کارهای غیر ضروریشه. یعنی میشد آقا مسیر، آخه آره میشه مسیر، من خودم امام جمله این که آقا مسیر لذت ببرم، ولی آقا تو استرالیا 13 ساعت با هواپیما راهه، 27 ساعت در حقیقت، حتی اگه یه پرواز کوه از کلش شد میشد 10 ساعت بری. میتونی آره آرگیو بکنی که آقا کتاب بخون، پادکست گوش کن و اینا، آره تو فرست کلاس میشد این کارا رو بکنی. میدونی تو اکانومی واقعا نمیتونی پادکست فوت جا نمیشه گوش بکنی، کلافه میشی. That's my point. من پوینتم اینه که از رت ریس کم آدم بیاد بیرون و ماها من احساس میکنم هنوز خیلیامون اون کاری که از جملهش اصلا ناوال گفته بود تو پادکستا، صبح خواب پاشی به اون کاری که دوست داری بتونی فکر بکنی، میدونی. و این میتونی به این برسی همچنانا، میتونی
below under your mean زندگی بکنی، میتونی ولی کلا لایف خیلی بزرگتر میتونه باشه و با این استراکچری که ما برای خودمون درست کردیم یه مقداری من احساس میکنم پروداکتیویتی من داره ایمپکت میشه. یعنی حالا توی دنیای ریموت و اینا مثلا شاید بعدم میاد میتونستم همه بچه‌ها رو مثلا ببرم مکزیک اسپانسر میکنیم ما، یعنی میدونم که این کارا رو ما میکنیم به زودی، فقط امسال نه. و اینا من خودم بود الان همه بچه‌ها رو سوار هواپیما میکردم، یه ماه یه دونه از ریزورت ها رو میگرفتم برای کار، برای اینکه بریم بشینیم هم برینستورم بکنیم، می‌بردمشون مکزیک. ولی نمیشه الان. پوینت تو خیلی خوب فهمیدم. شاید اون مثالی که زدم، مثال پول رو زدم به خاطر اینکه عدد روش میشه پوینت بکنی بگی این عدد بیشتر از اون. من وقتی به تو فکر میکنم سهیل، یه بارم فکر نمیکنم، حتی یه خورده فکر نمیکنم که این آدم دنبال متریاله. کاملا میفهمم چی میگی که اگه سوخت بیشتر بود میشه بیشتر زندگی کرد. من تارا ازم پرسید چند هفته پیش رفته بودیم نشسته بودیم یه جایی داشتیم با هم حرف می‌زدیم، گفت که تو یوتیوب چنل یوتیوب هم یه خورده پیکاپ کرده و اینا، گفت اوکی گول آخر چیه برای یوتیوب چنل، یا اینکه اصلا pull it back، اصلا برای کار با فریم آی و ادوبی اینا آخرش اگه هر کاری بخوای بکنی چیه اون کار؟ که خیلی سوال خوبه، همین چیزی که تو الان از خودت پرسیدی. من این اکسرسایز رو با کسایی که تو تیمام کار میکنن باهاشون تو وانمون میکنم، میگم که ما چی کار لازمه بکنیم که تو دوشنبه صبح که از خواب پا شدی you can't wait که بیای سر کار، چون مطمئنم الان اونجا نیستی، میدونم اون فریم اف مایند نداری. خب چی کار باید بکنیم که تو به اونجا برسی؟ این سوال از خودم پرسیدم، تارا ازم پرسید، گفت که اون چیه. اتفاقا برای منم فیلم و پروداکشن و اینا خیلی interesting. حالا میتونم یه مقداری از اون میگن scratch the itch خود پشتمو بخارونم، چون که کارم همش با فیلم بردارا و فیلم سازا و ایناست. فیدبک که میگیریم همش در مورد اینه که او مالتی کم رو چجوری بتونیم تو یه دونه تب بکنیم که 60 fps رندر بشه. باید بریم تمام لیرهای ریاکت رو نگاه کنیم که چرا داره ری رندر میشه. اونا رو میگه کامبینیشن انجینیرینگ و کریتیویتی که فعلا حالا توی این استیجی که هستم تو زندگیم it's good and it scratches the itch. ولی اونی که میگی اگه سوخت بیشتر داشته باشین، خب من چی کار میکنم با اون؟ من یه بار HBO که بودم، یه بار لوی سی کی از من یه کنفرانس روم از من دزدید. یه کنفرانس روم رو رزرو کرده بودم، بعد گفتن که سینا یه اتاق کوچیک‌تر است، اونو it's okay. گفتم ما رو عوض کردم. فرداش فهمیدم لوی اون تو بود که بعد اومد و بعدم بهش گفتم کانفرنس من لاست مینوت چیز کردیم و همون شوخی. یه بار ساموئل جکسون توی آسانسور دیدمش، اومده بود شو میخواست پیچ بکنه یا بهش پیچ بکنن. اون 30 ثانیه‌ای که من با ساموئل جکسون حرف زدم توی آسانسور، گفتم میشه یه زندگی هم میشه در نظر گرفت که اینا دوستاتن، که تو با اینا میری و میای، میتونی به کسایی که دستشون متاسفانه نمیرسه به یه چیزای بیسیک، میتونی بهشون راحت‌تر کمک بکنی. اگه یه دوستای اینجوری داشته باشی، اون اکسسی که بهت میده فقط موضوع پوله نیست، اون اکسسی که به آدما مخصوصا میگیری، اون برای من خیلی جالبه. که اگه سوخت داشته باشم، اگه نخوام این رت ریسی که تو داری میگی و هر روز worry about اون رت ریس، میتونم اگه بتونم دسترسی به اون آدما پیدا بکنم، زندگیم یهو عوض میشه. اونو I totally get you، یعنی کاملا میفهمم چی داری میگی. ولی خب حالا ما هم اینجا نشستیم، میدونی چی میگن، نفسمون از جای گرم در میاد. میدونی من نگاه میکنم میبینم دور دنیا اوضاع داره کلا داره بهتر میشه برای خیلی آدما، ولی خب خیلی هستن که واقعا یه سری چیزای بیسیکو که ندارن. وقتی نگاه میکنیم من میگم واو چه لاتاری جیوگرافیو که نیوردیم.
لاتاری زمانم که خیلی نبردیم راستشو بخوای، ولی یه سری لاتاری‌ها رو بردیم که الان میتونیم من و تو بشینیم اینجا، من تو نیویورک، تو تورنتو، شنبه هیچی هم مهم نیست، میتونیم با هم هر چقدر دلمون میخواد حرف بزنیم. این یه لاکچریه که میشه بهش نگاه کرد و گفت واو چقدر آدما اینو ندارن. ولی در این حال اگه یه کسی بگه که باید احساس شاید گیلت یا احساس نمیدونم احساسای نگاتیو که بیشتر میخوای، fuck that، اونو I don't understand. یعنی این که بیشتر خواستن چیزی نیست که موافق نیستم که با اون بجنگیم. نه آره بچه‌م اصلا راستشم بخوای ما هم راجع به عدد گنده، من اصلا حتی راجع به عدد گنده و اینا هم صحبت کنم، من راجع به یکم بنزین دارم حرف میزنم میدونی، یعنی مثلا ته قایقه داره تق تق تر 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 میکنه رو یکم فقط این گازو که میدی درست بره، میدونی ته خالیه الان یک کمی و یه مقداری مغزم خسته کرده دیگه. تمام اتفاقی فقط هم خود آدم که نیست، تو میخوای یه شرایط خوبی برای خانواده‌ات درست کنی، برای آدمای اطراف دوستای خودت، میدونی خیلی چیزا هست. ولی کلا میگم حالا بحث پول نبود و بحث یه اتفاق نبود. این کلمه اولی هم که به کار بردم کامپاوندش، یعنی اگه چند تا اتفاق میتونست بیفته کامپاوند اینا میتونست یه چیز جذابی بشه، میدونی. ولی در مجموع خب حالا این لین بودن هم هنوز میگم اولا که we cannot connect the dots looking backward، باید یه کم دیگه بگذره و بعد برگردم و بگم چقدر دوره خودشانسی بود این موقع برای من احتمالاً، میدونی. شاید اگه تو اون وضعیت بودم پادکست درست نمیکردم، شاید اصلا خیلی از کارا رو دیگه نمیکردم، اصلا کلا همین الان امروز صبح داشتم پادکست آلین رو گوش میکردم و اصلا کلا اتفاقاتی که الان تو دنیای اکانومی داره میفته و اینا، خب میگن استارتاپ ها و کمپانی موفق و تقریبا اتفاقای خیلی خوب توی زمانی میفته که ریسشن و اینترست ریت ها بالاست و شرایط مالی خوب نیست. چرا؟ به خاطر اینکه حالا این فرهنگی هم که سیلیکون ولی و اینا درست کردن که پول میپاشیدن و بعداً به مانتایزیشن و پول در آوردن، مثل توییتر و اینا فکر میکردن و اینا. خب تو زمانی که پول زیاد هست و اینترست ریت ها پایینه، نمیدونم نرخ بهره پایینه و پول زیاد هست، خب پول میپاشن زمانیه که استارتاپ ها زیاد خیلی شکل میگیرن و همه فکر میکنن این بازه زمانی زمان دوره شکوفاییه، در صورتی که تو اون بازه زمانی وقتی پول زیاده همه دارن میرن، وقتی قرض گرفتن پول هزینه‌اش کمه، اینترست ریت تقریبا صفر بوده همیشه تو این 30 سال گذشته. کاری که میشد اینه که استارتاپ‌ها تون به وجود میومدن و این اتفاقی که تو ایران هم داشت، یعنی میتونم حتی مپ هم بکنم به اتفاقی که تو ایران افتاد. بعد از اینکه برجام امضا کردن، سرمایه‌گذارا ریختن، همه اومدن سرمایه‌گذاری کردن و شروع شد استارتاپ‌های زیادی به وجود اومدن. یعنی من حتی یادم قشنگ تو بازه زمانی که ما آواتک بودیم و آواتک حالا به عنوان یه شتاب دهنده، به عنوان یه اکسلراتور ماشین درست کردن استارتاپ بود مثل وای کامبینیتور و اینا، ما هر سایکل 10 تا استارتاپ بودیم، هر 6 ماه 10 تا استارتاپ داشت درست میشد منبع مثال. خب این نشون میداد پول بود، فراوانی بود، اینوستورها اومده بودن، برجام امضا شده بود، یه مقدار ریسک ها کمتر شده بود و استارتاپ‌ها داشتن به وجود می اومدن. ولی خب یه اتفاق بعدی هم که اونور میفته اینه که این تالنت هایی که میتونن روی یک جا فوکس روی کمپانی، دو سه تا کمپانی درست کار کنن، هر کدوم این فاوندرها رفتن دارن 10 تا کمپانی کار میکنن. یعنی همه تالنت ها پخش شده بود و مرگت هم دیرتر میفهمی، چون داری با پول اینفیوز شده داری همینطوری میری جلو و بازی که باید سریع مثلا یه ساله به بازی که بفهمی جای اشتباهی هستی، هی داری با پول فیک هی داری خودت زنده میکنی، خودت زنده نگه می‌داری، یا بعد 5 سال که یه شرط برمی‌ریزی میفهمی او کمپانی اصلا پروفیتبل نیست. و الان اتفاقی که یعنی من فهمیدم که اتفاقی که میفته اینه که توی این بازه الان این کمپانیایی که دارن مثلا لیاف میکنن و یا کمپانیایی که الان بازه زمانی که زده بود که تقریبا 50% 40 تا 50% تمام استارتاپ‌های سید استیج که تو 4 سال گذشته بین 1 تا 5 میلیون دلار مثلا ما خودمون هم توش هستیم ریز کرده بودن، اینا فیل میشن. به خاطر اینکه دیگه الان وقتی که دیگه اینوستورها هم دیگه پول نمیدن اینا رو یه سال دیگه هم نگه دارن ببینن چی میشه، 2 سال دیگه هم نگه دارن ببینن چی میشه. و این لیافایی هم که الان داره اتفاق میفته، این کمپانیایی که هی زیاد بودن هی دارن پخش میشن، تالنتاش میره و تالنت‌ها دوباره میرن رو اون کمپانیایی که کار میکنه، رو اون ایده‌ای که دیگه الان داره کار میکنه، میتونن تو این دوره هم هنوز سروایو کنن و دوباره برمیگردن تو همین کمپانیایی که الان هنوز رو به پان و دوباره فوکس تالنت اتفاق میفته و دوباره دوره خوبی که کمپانی‌های خوب موفق به وجود میان. یعنی مثلا داشت مثال میزنم، گفت تمام کمپانیایی مثل اپل، ادوبی، اینتل، مک، فیسبوک، اینا موقعی که رفتن
آی پی او شدن اینا همه کمپانی پروفیتبلی بودن، در صورتی که کمپانیایی که بعداً به وجود اومدن، یعنی مثلا میگفت کامبینیشن آمازون و تمام این حالا آمازون یکم شانس آورد قبل آی پی اوش اینفیوژن خوب گرفت و بعد خورد به ریسشن، ولی کلا زده بود میگفتش که همه اینا مجموعاً رو هم 500 میلیون دلار، نیم بیلیون هم ریز نکرده بودن، در صورتی که الان بیا مارکت رو ببین. میدونی یعنی میخوام بگم که در این لین بودنه و این که حالا ما داریم میگیم ای کاش یکم بیشتر ریخته بود و بنزین زیاد بود، هم باز من میتونم درش نکته مثبت و پوینت پوزیتیوی پیدا بکنم ولی یه ای کاش ریزی توش هست که ای بابا به جا دمپایی به ما یه کفش ایر جردنی چیزی با دمپایی ما داریم تو خیابون دیگه. میدونی نه اب نداره میشه البته اینم بهت بگم فهمیدم که پولم کار ما رو خیلی، ما 7.5 میلیون دلار ریس کردیم. میدونی کم پولی نیست برای یه استارتاپی که اومده یه هندشیک کرده و با 3 تا اینوستر از 3 تا فاوندر از ایران اومده داریم. لزوما مشکلمون پولم هم حل نکرد. یعنی اینم حالا یه قضیه خنده‌دار دیگه هم اینه که پس پشت تو خیلی پولم نیست، چون پولم داشتی میدونی و باز حالا نتونستی مثلا به اون سرعتی که دوست داری بری، که شاید باید با پیس خوب بگیریم سینا. میدونی شاید this is what it is دیگه. میدونی حالا نمیخوام به قضیه رو به غم تبدیل بکنم، یکم از این اکوزیشنت بگو. الان جاتون الان کجاست؟ برنامه‌تون چیه؟ ادوبی چطوره الان؟ are you guys party از ادوبی هستی؟ من میدونم، من چون سر فیگما خوندم که خیلی بحث بود که آقا کالچر فیگما چی میشه، خیلی تیکه مینداختن الان پس فردا مثلا ارورای ادوبی نیاد رو فیگما و نمیدونم از این داستانا. ولی خب من فکر میکنم اتفاقای خیلی خوبی داره تو مارکت راستش میفته. یعنی اول از همه برای کسایی که دارن گوش میکنن، این داستان این که استارتاپ چجوری به وجود میاد، ببین یه سری انیماتور بودن فهمیدن که لارج فایل فرستادن برای هم دیگه و روی تو به رو دراپ باکس فایل بذاری و رو درایو فایل بذاری و ادیت بکنی و فایل دوباره رندر بگیری و دوباره بفرستی و دوباره یه باگی یه سوتی یه جایی که قابلیت ایمپروو شدن رو داشته رو دیدن، ولی خود تو بیزنس خودشون رفتن فریم داتایو رو درست کردن. یعنی ایده استارتاپ رو نمیتونی بری زیر دوش همون با ایده فکر کنی، باید توی یه کاری داری انجام میدی و تو اون کار پروسه همین اپلیکیشن ریورس سایت که ما پادکست ضبط می‌کنیم یارو دیده چه پروسه پادکست ضبط کردن چقدر کارم اینکه میشه اینهانس کرد این پروسسشو. من فکر کنم یه مقداری تو این بازی که تو داری صحبت می‌کنی از فریم داتایو و اکوزیشنش توسط ادوبی و اینا، خب یه مقداری ادوبی داره یکم خب به هر حال. حالا یه نکته جالبی هم راجع به ادوبی اتفاقا من نگاه 1980 فاوند شده 1982 که یه نکته خوبی هم که داره. آره و فاوندرش هم مثل موقعی که 40 سالش بوده اون موقع که ادوبی رو فاوند میکنه. یعنی این فومو این که حالا جوونیمون رفت و اینا رو هم نداشته باشیم. یعنی بهترین کمپانی موفق کمپانی بعد از 40 سالگی توسط آدمو فاوند شده اتفاقا. ولی من الان اتفاقی که احساس میکنم افتاده، مثلا داوینچی ریزالو با این کلاودش یکم ترسیدن. فکر کنم مثلا ادوبی داشت یکم بازی داشت میافتاد عقب. ادوبی رو فتوشاپ گفت من مارکت وب دیزاینر رو اینا رو هم دارم، خیلی هم براش مهم نبود. بعد یو اصلا کلا اکوسیستم طولای وب دیزاین و اینا اصلا عوض شد. اپل که هیچ وقت به نظرم همیشه یه سویت مثلا فاینال کات پرو اینا رو داشته و آی مووی هم داشته، ولی خیلی مثل اپل تیوی باش برخورد کرده همیشه. و البته با اینکه فاینال کات پرو میدونم خیلی طول خیلی پروفشنال خیلی خفنیه. من خودم به پادکستام با فاینال کات پرو ادیت میکنم چون پریمیر خیلی باگیه و مغز ما رو ترکوند. ولی مثلا اتفاقایی که دارم میبینم میفته، یکی اینه که داره سعی میکنه باندل اپ بکنه. ببین مثلا یه اتفاق افتاد، مایکروسافت تیمز اومد رفت توی مایکروسافت اومد کارش توی آفیس و یهو اسلکی که داشت خیلی ریلکس و بشتی و خیلی هلتی داشت رشد میکرد و یهو قورت داد. یهو همه رفتن رو مایکروسافت تیمز و کلی یوزراش زیاد شد و نمودارش هم از یه چارت خیلی عجیب غریبی داره که اسلک من داشتم نگاه میکردم فاوندرش نمیخواستن کمپانی رو بفروشن به سیلز فورس ولی they had to. اتفاقی که حالا شاید فیگما هم نام دوست نداشتم بفروشن، ولی خب فیگما من میدونم دارن رو ویدیوش یکم بیشتر کار میکنن روی مثلا روی راسترایز کردن روی مثلا فایلای، چون خیلی چیزام وکتور بیس هم هست فیگما دیگه. یه مقداری توی دنیای دیگه دارن اپ ها میذارن، یه مقداری دارن رو ویدیو خب کار راحتی نیست اصلا، رو ویدیو دارن کار میکنن. من خیلی خوشبینم نسبت به ادوبی. کمپانی تر و تمیزیه، یعنی من حال میکنم با ادوبی. آره از بیرون که من بهش نگاه میکردم خیلی پرسپکتیوم فرق میکرد تا الان که توی ادوبی که هستم میبینم چقدر کریتیویتی و آرتیستا are first class citizens. یعنی هر تصمیمی که گرفته میشه، تقریبا هر تصمیمی که گرفته میشه زمان product design, product development، کریئتورها
are the first class citizens. یعنی تو اول فکر میکنی. بعد این یه کالچریه که اون دوتا کوفاندرها که 40 سال پیش کمپانی کردن این آوردن توی دی ان ای این کمپانی و دلیل این که فریم.io با ادوبی با هم دیگه یه مچ خوبیه اینه که دقیقاً این فلسفه فریم.io هم همین بود که من از اون روز اولی که شروع کردم کارمو با فریم.io هدف برای تمام کمپانی از تمام یکی آدمو بپرسی تارگت یکیه، اونم بهترین پروداکتی که میتونیم برای کریئتورها درست کنیم. That's it. منتها پوینت فریم.io که یه خورده باعث شد این اکوزیشن اصلا اتفاق بیفته، به نظر من یکی از دلایلی که باعث شد این اتفاق بیفته اینه که خب it's beautiful، نمیدونم 60 fps، خیلی it's a high quality product، ولی پوینتش اینه که کلابوریشن رو خیلی آسون میکنه. That's it. یعنی collaboration tools که توی فوتوشاپ وجود دارن not great، یا توی اصلا ادوبی پرمیر که نداره ولی میتونی پلاگین فریم.io رو اینستال بکنی توی پرمیر که بعد بتونی فیدبک بدی و بگیری. موضوع collaboration ولی با دیتیل. مثلا یکی از فیچرهایی که من روش کار کردم اینه که تو میری یه ویدیو مثلا 5 دقیقه‌ای داری، به جای اینکه بگی سهیل برو دقیقه 3 و 24 ثانیه بعد گوشه بالای دست راست تصویر رو ببین، اونجا یه خورده نورش زیاده، میتونی اونو یکم نورش رو کم کنی، مچش کنی با این دقیقه 4 و 10 ثانیه. به جای اینکه اینجوری من با تو حرف بزنم، من میرم اون تو این پلی هد رو میگیرم میبرم اونجایی که میخوام، اونجا کلیک میکنم روی ویدیو اونجایی که میخوام، یعنی انوتیشن رو، بعد میتونم نقاشی بکشم روش، بعد اینو دقیقاً پین بکنم به اونجا، بعد این مچ میشه با اون تایمی که من میخوام، بعد حتی میتونم رفر بکنم به یه تایم دی. یعنی این نوانسایی که وجود داره برای کریئتیوا، اینا یه چیزاییه که به ویدیو فقط لیمیتد نیست. یعنی تو فتوشاپ نگاه بکنی، فتوشاپ هم کلابوریشن روی وب دیزاین و گرافیک دیزاین و اینا خیلی دیتیل، the devil's in the detail. یعنی اینی که من فقط به تو بگم این فایل رو باز کن، برو اونجاش، اینشو نگاه کن، that's not enough. این کافی نیست. برای همین فریم.io تبدیل میشه به یک collaboration tool تا اینکه ویدیو پروداکشن tool. مشکل من و تو قبل اینکه این پادکست رو شروع کنیم داشتیم حرف دوربین و میکروفون رو نمیزدیم، مجبور شدیم اسکرین شیر بکنیم، هی من این پوینت بکنم. این کلابوریشن از راه دور یه چیزیه که حالا حل نمیشه. و ببینم خیلی فرق داشت مثلا تجربه کمپانیایی مثلا نوع کار کردن HBO با ادوبی با این کمپانی که رفتی. به هر حال در آخر تو با یه تیم داری کار میکنی، ولی این استراکچر کمپانیای بزرگ رو چطوری میبینی؟ ببین ما استراکچرمون خیلی فرق نکرد. ریموتی؟ میگم بعضی ریموت، نصف تیمم ریموتن ولی خیلی هم نیویورکن، چون فریم.io نیویورک بود. خودت میری آفیس؟ من خودم هفته 2 روز شاید برم آفیس، یه روز مینیمم میرم، بعضی وقت 2 روز. فریم.io چون که نیویورک بود، داونتاون بود، ادوبی هم 2 تا آفیس هیوج داره توی نیویورک. بعد اینجا دیگه نچرال این بود که بشیم یه آفیس برای ما هم یه طبقه باشه و هر کی میخواد بیاد. و ببین کالچر فریم.io با کالچر ادوبی خیلی فرقی نمیکنه، برای همین برای من سخته بگم که چه چیزایی از ادوبی باعث شده که ما کالچرمون عوض بشه، چون چیزی خیلی نیست خوشبختانه. یعنی اینم واقعا یه چیزیه که اون اولا خب آدم میترسه، میگه که خب الان یه مادرشیپ بزرگ میاد میخواد ما رو قورتمون بده، چی کارمون میکنه. من خیلی از رپورتام بهم میگفتن که من نگرانم الان اینجوری بشه، آیا تو منیجر من میمونی، آیا ما رود مپمون عوض میشه. اینا هیچ کدوم از اون اتفاقا خوشبختانه نیفتاده و این کردیت میره به ادوبی که ریسپکت کردن اون پروداکت پروسسی که ما داریم برای دیولپمنت و این واقعا خبر خوبی بود. چون میدونی اگه عوض کنی خب خیلی ها نمیمونن،
آخه ببین اینا اکوسیستم رو دارن میخرن. ببین قدیم تو مثلا کمپانی رو اکوئر میکردی تو دل کمپانی خودت، میدونی، یعنی کمپانی خودتو بزرگتر میکردی، فیچر رو میکردی یه فیچر پروداکت خود دیگه. الان بازی اینه که اتفاقا همتون ایندیپندنت بمونین، من اکوسیستم رو میخوام، میدونی من اضافت نکردم به کمپانی خودم، ولی زیر یه چتریم همه. درسته. اصلا فریم.io تو سایت که بری اسمش از فریم.io an Adobe company، یعنی اون طبیعت فریم.io هنوز وجود داره، مونده. و این واقعا میگم کردیت به اگزیکیتیو های ادوبی که نمیخوان این آیدنتیتی این کمپانی عوض بشه. الان اسکرین شیر کردم دارم نشون میدم وبسایتتون رو. بعد این میاد روی پادکست وقتی چیز میکنی؟ آره. اوکی. آره یعنی این رنگا و این آیدنتیتی، همین که میگفتم نقاشی میکشی روی تصویر میگی که اینجاشو فلان کنه، این دیتیل ها مهمه برای کریتیو ها. خودت که از اون بهتر میدونی، تو ویدیو ادیت میکنی، من که بتونم برم تا اون لول بگم که چی میخوام. من یکی از دلایل این که کارای کالر کد و ویدیوهای یوتیوب هم خودم ادیت میکنم اینه که انقدر من پارتیکولار فکر میکنم به چیزایی که میخوام، به انیمیشنایی که میخوام. تا الان نتونستم کسی رو پیدا کنم، سعیم نکردم ولی پیدا نکردم کسی که بتونم اون ویژنمو بهش بگم. ولی میدونم که اگه بخوام اون کارو بکنم فریم.io احتمالاً بهترین آپشنه برام که بتونم با دیتیل بگم که این میخوام از اینجا بیاد بره اونجا، از این رنگ اون رنگی بشه. این دیتیل ها یه چیزاییه که واقعا حتی توی اتاقم که نشسته باشیم سخته حرف زدنش. آخرش که نگاه میکنی یه چالش کامیونیکیشنه که حالا هوپفولی ما داریم یه خورده اینو پوشش میکنیم جلو. حالا میخوای بمونی؟ یعنی الان فکر میکنی که دیگه تایمت اونجا تموم شده، دنبال یه چیز دیگه هستی یا نه فعلا هستی فریم.io؟ ما باز نمیتونیم با تو کار کنیم یا چی؟ حالا خیلی کار دارم فریم.io به خاطر اینکه خیلی زمان اکسایتینگی الان. یه خورده میگم یه سال خورده رد شده. بعد این که تو بتونی واقعا حرفتو بزنی، نظرتو بگی، پوینت آف ویو تو بگی به عنوان یه پروداکت دیولپر توی یه اکوسیستم به بزرگی ادوبی، این یه چیزی که واقعا کم پیدا میشه. برای همین من حالا فعلا هستم ببینم چند تا کار بزرگ دارم با فریم.io، اون کارا تموم بشه بعد who knows شاید تو بیای. آره شاید شما رو بیای. ما که داریم اکوایر زیاد میکنیم. شاید ببینم الان هوا اونجا چطوریه نیویورک؟ چون ما که دیروز -30 بودیم، اصلا هوای عجیبی بود، اصلا کرکوپر همه ریخته بود، ترک خوردیم قشنگ. الان هم امروز از صبح داره برف میاد، همه جا سفیده. حالا با توجه به اینکه ما خیلی از شما فاصله نداریم، شما الان اوضاعتون چطوریه؟ شما اقلا برفشو دارید، ما فقط سرماشو داریم. امسال فقط یه بار برف اومد. نه اینجا بابا -6 شما الان چجوریه؟ ما الان خوب نیست. ما هم الان -6. چه جاله؟ خب یکی، ولی شما برفشو دارید ما برفشو نداریم. حالا خوب نیست الان برف اینجوری نیست فکر کنی بری برف بازی کنی و آدم برف درست کنی اینا، بیرون نمیتونی بری، ماشین رد نمیشه. ببین من هر موقع برف میبینم این چی یادم میاد دبستان که برف میومد اون نمیرفتیم مدرسه، چقدر این لذت میبردیم. یعنی نمیدونم باید اینو یه خورده باید ساینسشو یکی باید پیدا کنه چرا انقدر این لذت بخش بود. چون خیلی مسئله مهمیه. من هنوز اون احساس انگار شدم 10 سالم شده، برف که میاد کارم هم که تعطیل نمیشه، میرم سر کار، ولی اون احساس هنوز هست. آره میفهمم چی میگی، میفهمم. سینا یه مقداری، چون من میدونم تو 2 تا پادکست، یعنی نمیدونم اون یکی پادکست که حساب میکنی یا نه، ولی چون میدونم اولا که از بچهای ایران مثلا کسایی که فرانت اند دوست دارن کار بکنن و اینا، و تو خیلی خوش سلیقه و با کیفیت میسازی، یه مقداری از این 2 تا کارت بهمون بگو. من نمیدونم تو اون درانکن وب تو داری ادامه میدی همچنان یا اونم حالا هر از گاهی داری انجام میدی؟ یعنی آفیشیالی فکر نکنم کشته باشیش. هست درانک وب 48 اپیزود داره، اپیزود 50 تموم میشه.
ولی اون در واقع سایت پراجکت اصلی من اسمش از کالر کد. داشتم اتفاقا فکر می‌کردم فارسیش چی میشه که تو وقتی یک کاغذ رو میگیری بعد رنگی میکنی، بعد اونجا می‌نویسی که مثلا رنگ زرد یعنی این، رنگ قرمز کد رنگ‌ها دیگه. تو کالر کد کردن فکر کنم تو ایران چیزی هست که داریم، یعنی چیزی کالر کد. آره یه نیازی من داشتم خودم این بود که آقا من می‌خواستم یاد بگیرم کد بنویسم. ایناش آقا رو نگاه. میخواستم کد یاد بگیرم. یه چیزایی 2 سال پیش دیدم اینا رو. دیدی؟ راست میگه، ولی یه خودش رو دیدی. نه این بستگی داره، این نشون نمیده تا رفتی که، این نشون میده که مثلا یو برمیگرده عقب، جایی که کلیک کردم آخرین بار نشون میده. اوکی پس اوکی. چقدر داری بعد من نگاه میکردم دیدم با چون من بخوام یه چیز بیسیک یاد بگیرم باید 1.5 ساعت. مایکروسافت اتفاقا خیلی از این کارا میکرد که میومدن 1.5 ساعت در مورد مثلا یه پراپرتی روی CSS صحبت میکردن که اصلا پوینت داستان این بود که آجا من میخوام in and out، من میخوام ببینم باکس شادو چه آپشنایی دارم، او داکیومنتیشن هم نمیخوام بخونم. That's it. بعد یه پسری بود با من کار میکرد. این داستان جالبیه. یکی بود که hbo.com رو داد به من که رفتم اونجا شروع کردم کار کردن. یه هفته من با یادم داشتم اون تو این یه هفته سیستم رو سعی کرد به من ترانزیشن بکنه و من یاد بگیر که ببینید چی و اینا. بعد این رفت از HBO که بره کمپانی خودش رو درست کنه که یاد بده به آدما کد بنویسن، چون تیچر خوبی بود. این آدم اسمش از جان لینکویست اگهد رو درست کرد. بعد اگهد آیو، اگه کسایی که گوش میکنن اگه جاوا اسکریپت اگه یک دونم سرچ کرده باشی، اگهد آیو شماره 1 توی دنیاست. بعد جان لینکویست که شروع کرد اگهدو اول گذاشت روی یوتیوب چیزاشو، و اینا همشون 1 دقیقه بودن. یه کانسپت حتی خیلی کامپلیکیتد تر از CSS باکس شادو، مثلا اون موقع انگولار 1 کم کم درست شده بود، حتی قبل از 1.0 بود. بعد جان می اومد 1 دقیقه‌ای یه کانسپت انگولار رو توضیح میداد. اصلا هم پروداکشن نداشت، این صورتشو نمیدیدی، صداش خوب نبود، همین فقط اسکرین شیر میکرد، 1 دقیقه ریکورد میکرد میذاشت اونجا. من انقدر از این چیز یاد گرفتم، از این کانسپت 1 دقیقه، که بعدم تبدیلش کرد به اگهد و تموم شد. من گفتم من میام این کارو میکنم برای CSS، برای دیزاینرها، برای کسایی که میخوان بعد CSS هم میدونی از پروگرامرها، کسایی که پروگرامرن میدونن چی دارم میگم. CSS یه چیزیه که تا وقتی بفهمی دقیقاً براوزر چه جوری داره رندر میکنه و the painting algorithm، نمیتونی لیاوت و این چیزای خیلی فاندامنتال نمیشه ساخت. برای همین CSS خیلی انوینگه برای خیلی آدما، چون نمیدونم باید ترای اند ارور میشه، هی باید امتحان بکنم این پراپرتی اون پراپرتی. یه مقداری از جاوا اسکریپت و جاوا و چیزای اینطوری کمتر لاجیکال به نظر میاد. من CSS هم همیشه خیلی خوب بوده، من میخواستم اینو دیمیستیفای بکنم، این میستری رو در بیارم ازش. خلاصه کالر کد شروع شد و بعد الان دیگه یه خورده تبدیلش کردم به جاوا اسکریپت و همش هم فریه فعلا. حالا دارم روی یه کورسی کار میکنم که جاوا اسکریپت مستر کلاس، که از هیچی شروع میکنه و میرسه به یه جایی که تو میتونی اولین کارتو بگیری توی مارکت. ما هم یه جایی رو داریم اشتباه میزنیم مثلا این پسر فرانک تامسه که توی یوتیوبر و ایناست، مثلا این دیروز خبر ازش خوندم، این $1,000,000 نوشن تمپلیت فروخته. یعنی مثلا یه تمپلیت نوشن ساخته، سکند برین، پروداکتیویتی مثلا اینا، بعد $1,000,000 مثلا با این تولای نو کد و اینا که مثلا میتونی تو گامرود بذاری و اینا، دیجیتال پروداکت اینا بفروشن و ایناست. ولی آره تو خیلی کلا هم مثلا فکر کنم الان کامیته ایرانی هم خیلی نیست، یعنی فکر کنم الان اولین کسی که داری باهاش صحبت می‌کنی فارسی با منه ها یا چی؟ آره. یا مثلا تو اکتیویتیات تو دقیقاً شماره 1 الان اولین کسی که من باش فارسی حرف میزنم. کامنت میاد بعضی وقتا، کامنت بعد فارسی میذارن بچه‌ها، بعد خوشحال میشم راستشو بخوای. بعد میرم
جواب میدم و میگم که مثلا مرسی ولی تمام ویدیوها انگلیسیه. یعنی من یه مارکتی توش دارم بازی میکنم که نمیدونم کامپتیشن زیاده، ولی راستش بخوای اگه بخوام کوالیتی کارم به همین قدری که الان هست برسه ولی فارسی خیلی طول میکشه. برام خیلی آسون تره. یعنی میدونم که ریچم حتی بیشتره با وجود اینکه کامپتیشن هم بیشتره، ریچم بیشتره وقتی که انگلیسی چیز کنم. منتها میدونم یه همینجوری که تو این پادکست رو رسوندی به اینجایی که الان هست، میدونم مارکتش وجود داره توی ایران. not necessarily. ببین اولا که مارکت ایران خیلی لیمیتده، بعد آنستیبله. مثلا من الان از موقعی که این اتفاقات تو ایران افتاده و سرعت اینترنت هم کم و قطع و اینا رو تو میتونی ایمپکت اصلا حتی با اینترنت وصل هم بشن کسی حوصله و انرژیشو نداره. بعد مانتایزبل نیست، خیلی سقف داره، در صورتی که تو میتونی واقعا تو مارکتی که هستی و جایی که هستی با اینکه کامپتیشنت بالاست ولی فکر کنم مثلا خیلی راحت تر میتونی گرو کنی و تریگرای وایرالیتیت خیلی بیشتره. مال من بیشتر از من خودم هم دلیلی که این کاری کردم خیلی فاز مثلا یوتیوبری و پادکستری که نداشتم. یعنی یه خلایی بود خودم دوست داشتم کانورسیشن هایی رو که گوش بکنم، یا دیدم مثلا آدمایی که بین ما بودن چقدر مثلا با بچه‌هایی که توی دنیای تک بودن اینا ما صحبت می‌کردیم و اینا مثلا تاپیکا جذاب بود، جالب بود، برای خودمون جذابه که داریم حرف می‌زنیم. صرفا فقط خواستم اینا رو ریکورد کرده باشیم. یعنی هدف این که برم مثلا یه چنل یوتیوب بزنم مثلا پول در این بعد برم بجا رو آنلاک کنم دونه دونه مرحله بعدی هست بازیش هست. یعنی من الان برام گیمه هست، من چجوری میتونم برم لول بعدی، چجوری میتونم نکست لول کنم، چجوری میتونم مانتایز بکنم، اینا رو دارم براش، ولی these are not the driving factors for me. میدونی واسه همینه شاید هم مثلا به قول معروف وقتی آدم مثلا میگه سوال دمت گرم مثلا این پادکست رو به اینجا رسوندید، به قول معروف شاید یه احساس فیک بودن، یه احساس گناهی هم دارم که من حالا خیلی هم کار عجیب غریبی نکردم، فقط صحبتامو با آدمو داشتم ریکورد می‌کردم میدونی، ولی میفهمم چی. یعنی مثلا کاری که تو داری تو کالر کد میکنی خیلی زمان بیشتری میگیره، کیفیت بالاتری میگیره، پلنینگ بیشتری میخواد و انرژی بیشتری میخواد که البته خود اینم واسه آدم سواله. یعنی مثلا بعضی من خودم به قول معروف پادکست هایی که من میتونم با ریموت کار بکنم، ضبط بکنم، یه دکمه ریکورد میزنم تمام میشه، بقیه‌اش هم سافر خودش پروسس میکنه، در صورتی که یعنی بیشترین شاید مثلا بیشترین موفق ترین ویدیو هم بشه در بعضی موقع. بعد چرا من باید یه نفر بشینه جلوم دو تا میکروفون بعد کلی هم ادیت و کلی هم مالتی کم ادیتینگ و اینا داشته باشم و اینا میدونی. یعنی بعضی وقتا این سوالم هست که یه کاری رو میکنی آوتکام یه کاری دیگه خیلی بیشتره، یا همون حرفی که شاید زدیم آیا مثلا استارتاپ مثلا من اگه به قول تو بحث پول در آوردم باشه، الان دارم میگم الان دیگه قدیم یا استارتاپ زدم بود، الان میگم یه نفر رفته با نوشن تمپلت $1 میلیون مثلا در آورده، با یه استرس کمتر و تایم خودش آره زحمت کشته تلاششو کرده. ولی یه مقداری آدم فکر کنم الان یه مقداری این کفه های ترازو عوض شده، ما هنوز داریم با دیتا های قدیممون خیلی میسنجیم خودمون که اگر این کارو بکنی اونجوری بشه اونجوری میشه مثلا، علی در صورتی که الان تو میتونی یه کارهای دیگه بکنی که حتی شاید سریعتر و راحت‌تر و آوتکام بهتر. آره این داستان من فهمیدم تو مشکلت چیه، تو دنبال افیشنسی میگردی. آره تو اصلا تو اگه من بخوام یه کلمه تو رو توضیح بدم میگم که you're obsessed با efficiency. خیلی از این چیزایی که با من شیر کردی که میگیم اینو میشه بهتر کرد اونو بهتر کرد، این inefficiency ها یه مقداری تو رو اذیت میکنه که این توی صحبتات میاد. میفهمم آره. نه این یکی از دلایلی که من الان با 2 تا چیز مارکتینگ گورو و اینا من دارم کار میکنم برای همین کورس جاوا اسکریپتم، بعد اینا میرن از هیچی، از کولد ترافیک میرن میلیون تا سیل در میارن. بعد من ستاتسم و اینا رو باشون شیر کردم با یوتیوبمو، بعد نگاه کرد گفت که ببین تو نشستی روی 20,000 تا potential sales که they're begging you to put your stuff out there.
و دلیلش هم اینه که من چیزای فاندامنتال انتخاب میکنم. یعنی مثلا نمیرم تو ریاکت و فلان و اینا، یه چیزایی انتخاب میکنم که هوپفولی برای زمان زیادی اینا relevant باشه. ولی خب یه روزی هم میرسه که جاوا اسکریپت is no longer matters. ولی میدونم چی میگی. یه سوالای بیسیک داریم هممون از خودمون میپرسیم که ببینم ویوز یعنی چی؟ یعنی من ویو میخوام برای چی؟ یا مثلا من پادکست تعداد پادکستام بشه 100 تا. من واقعا فکر کردم مثلا من اینجوریام که اگه الان مثلا 500,000 نفر هم داشتن چیکار واسه بکنیم مثلا مگه که علاقم ندارم. ببین مثلا من بعضی موقع دارم فکر میکنم من موقعی که پادکست کوچیک‌تر بود، یعنی کوچیک‌تر مثلا 1000 تا 2000 نفر داشتیم گوش می‌کردیم، I had way much more fun. بچه‌هایی که کامنت می‌ذاشتن و فالو می‌کردن و اینا رو خیلی بیشتر میشناختم، خیلی بیشتر هنوزم با همون هستن ولی خیلی ریسپکتفول تر بود. الان که زیادتر شده و یکم عام پسندتر شده، خودم شاید مثلا من پادکستم می‌خواستم تکنیکال تر باشم، یه مقداری الان مثلا چیز ترش کردم، مثلا وایت ترش کردم، یا آدمایی که میان کامنت میذارن مثلا از اون ویدیو شروع می‌کنن به انگلیسی حرف زدن، قُر زدن، در صورتی که اون آدم اولی اصلا تو این فازا نبودن. میدونی بعضی موقع اینطوری هم که خیلی الان هم دیگه مقداری دیگه همه چی میشه عدد، میدونی، در صورتی که اون موقع خیلی نزدیکتر بود روابط، میدونی. و منم باید موافقم، یعنی لزوما بالاتر و عدد و بهتر و اینا، ولی اسکیل رو من دوست دارم. یعنی یه کاری که داری میکنی آن اسکیل بکنی، میدونی. اگه این حرفا رو که حرفا ببین مثلا حالا تو 2 ساعت حرف زدن، حالا مثلا 10 دقیقه حرف خوب توش در میاد دیگه. مثلا اگه میشد رو اسکیل اینا رو پخش کرد، به هر حال یه جایی به یه گوشه یه نفری میخوره که خیلی تاثیر خواهد گذاشت دیگه. چون برای خود ما همین اتفاق افتاد، اینه برای خود من اینجوری این اتفاق افتاده. آره 100%. ببین حالا تو اینی که اینو میبینی که عدد برای همه مهمه. تو که خودت درسته، تو سکیل برات مهمه، منتها تو کوالیتی هم برات خیلی مهمه. توی این دنیایی که فقط کانتنت میاد بیرون، حالا میشه من و تو میتونیم فوکس کنیم روی کوالیتی and change the game برای خودمون. حالا که عدد مهم نیست، حالا اگه 100 تا بود یا 100,000 تا فرقی نمیکنه. یوتیوب به من چقدر پول میده؟ من یوتیوب ماهی $200 بهم بده، ماه خوبیه. پس اونش نیست. But the point is not the numbers. پس اگه پوینتش بشه کوالیتی، حالا که به اینجا رسیده، حالا که تو انقدر لیسنر داری، حالا که من انقدر ویور دارم، حالا میشه اون لاکچری رو ما داریم که فوکس کنیم روی کوالیتی و دقیقا اون چیزایی که میخوایم بذاریم بیرون. من یه کاراکتر دارم توی ویدیوام که میسازم، اسم کاراکتر قلیه. بعد قلی هی میاد هی میره. بعد یکی دیگه هم هست کریگ اون احمقه است که نمیفهمه چی به چیه. قلی اونه که میفهمه، اما قلی سوالای خوب میپرسه. بعد من از این دوتا استفاده میکنم که با خودم حرف بزنم، که بعد مثلا یه پوینتی رو میخوام بگم که اینجوری مثلا جاوا اسکریپت این کارو نکن اون کارو بکن، قلی مثلا جواب درست میده. بعد میبینم تو کامنت ها میان بعضیا با قلی و کریگ باشون حرف میزنن، میگم مثلا قلی اینو که گفت منظورش این بود. اینو که من میبینم خب اوکی، هر کی اینو نوشته مینیمم 2 تا اپیزود رو نگاه کرده. بعد این دیگه the best. این یه احساسیه که برسه 100,000 تا 1,000,000 تا سابسکرایبر. این احساسه نمیدونم چقدر از این میتونه بهتر بشه، چون اون خیلی معنی داره. آره خلاصه قلی آره میفهمم چی میگی پسر. یه سوال آخر ازت میخوام بپرسم و بعدش هم دیگه میخوام بذارم بری ویکند تو داشته باشی واسه خودت عشق بکنی. الان تو نیویورک زندگی میکنی، درسته؟ با هم یکم راجع به این قضیه صحبت کردیم. من یه مقداری الان هنوز جای آلتیمیت هم انتخاب نکردم، هنوزم هنوز بخوام انتخاب بکنم یا نه. میدونم خیلی فن نیویورک هم هستی، تصمیم تو نداری مثلا یکم بری وست، مثلا سمت کالیفرنیا که هوای بهتری داره؟ البته یادم به من گفتی تو هوای گرم دوست نداری، سرما دوست داری، ولی یا حالا اصلا بری تایلند مثلا، چیه برنامه‌ت؟ یعنی میخوام ببینم که مثلا ما برنامه‌مون چیه، مثلا که الان دیگه دنیا ریموت تر هم شده و یه مقداری کیپبل تر هم هستیم تکون بخوریم و اینا. ببین خیلیا قدیم می اومدن نیویورک یا شهر بزرگتر سان فرانسیسکو یا شیکاگو، یا
برای پراکسیمیتی، برای اینکه نزدیک بشن به بیزنس، نزدیک بشن به پول، نزدیک بشن به اپورتونیتی، نزدیک بشن به آدمای جالب تر. الان که ریموت شده این یه مقداری کمتر مهمه. منتها من اومدم نیویورک به خاطر یه احساسی که داشتم در مورد اینکه بخوام وسط همه چی باشم. این یه چیزی بود که برای من خیلی مهم بود، به خاطر اینکه فکر کنم برای کسایی که تهران بزرگ میشن این یه احساس خیلی طبیعیه که شهر شلوغ و پلوغ و اینا. منتها من استرالیا که رفتم توی شهر خیلی دور از همه چی زندگی کردم، واقعا برای من کابوسه. یعنی این که من نتونم ساعت 2:00 شب از کتس دلی مثلا یه ساندویچه که 100 ساله دارن همونو میسازن ساعت 2:30 صبح نتونم اونو چیز کنم، اذیتم میکنه. اتفاقا نریمان که از دوستام دی عکس از کتس دلی فرستاده بود برام، چون من خونم بغل کتس دلی بود دیگه، یادت تو لوریسا؟ یادمه. وای چقدر کره بود اون پاسترامیا. ببین پاسترامیا ببین یه مقداریش چیزای چرت و پرت همینجوری شلو متریال، ولی یه کالچری وجود داره توی نیویورک که من نمیدونم کی بتونم از این گیو اپ بکنم. اونم اینه که تو وقتی الی رو نگاه میکنی تقریبا میتونی بگی که LA is built on entertainment. وقتی سان فرانسیسکو حالا یه مقدار اسف عوض شده، ولی سان فرانسیسکو نگاه میکنی based on Silicon Valley, based on technology. میری توی بار یا توی رستوران با هر کی حرف میزنی دارن در مورد گیت هاب حرف میزنن توی رستوران. اگه بری چه میدونم یه کاراکتری دارن شهرها که روی اون درست شدن. نیویورک یه مقداری فرق میکنه، اونم اینه که تو کوالیتی آدمایی که میبینی که توی کارشون رسیدن به تاپ 2% خیلی زیاده. بعد لیمیتش هم به یه اندستری نیست که مثلا الی باشه. اصلا تو نیویورک بودن تو باید بتونی سروایو کنی، یعنی حتما یه مینیمم کوالیتی رو میت کردی که تونستی تو نیویورک زندگی کنی. درسته. این ظاهرا اینطوری نبوده توی 70s و 60s و 80s و کفخواب زیاد اونجا. آره یه جوری بوده که آرتیستا رو اترکت میکرده، میومدن نیویورک. یه مقداری کاراکتر نیویورک عوض شده از اون موقع. منتها خوبیاش اینه که یه فیلتری میشه، یعنی یه باعث میشه که تو آدمایی که دور و برت هستن باشون رفت و آمد میکنی تقریبا میتونی بگی همشون از تو بهترن. این چیزی که توی نیویورک برای من خیلی ارزش داره، از اون ساندویچ پاسترامی بیشتر، ولی مینیمم به اندازه اون ساندویچ ارزش داره. من نمیتونم جای این نیست که مثلا سرما رو از گرما بیشتر دوست دارم، من 4 تا فصل رو دوست دارم. به خاطر اینم از اون ابسشن برای پروداکتیویتی و اینا اینه که 4 تا فصل وقتی وجود داشته باشه یادت میندازه، یه ریمایندره که هی زمان داره میگذره. اگه میخواستی یه کاری بکنی تا آخر سال نگاه کن داره برف میاد. الان شد زمستون. من 5-6 سالی که تو استرالیا زندگی کردم که هوا پرفکت، همیشه هوا بود پرفکت. یهو من نگاه کردم دیدم 4 سال گذشت من هیچ کاری نکردم. یعنی اصلا انگار یه چیز خیلی غیر طبیعیه برای بدن، برای مغز که همینجوری. با وجود این که خیلی هم عالیه و از زمستون چند درجه زیر 6 درجه است، خیلی ظاهراً بهتر به نظر میاد. منتها هر جایی نگاه میکنی توی اروپا، توی شمال آمریکا، جاهایی که سیویلیزیشن رفته به یه جایی رسیده که پاریس یا لندن یا استکهلم، یه دلیلی داره که توی آب و هوا یه سختی کوچیکی وجود داشته. میدونی یه دلیلی داره که آدما وقتی یه خورده باید بجنگن با یه چیزی یه مقداری قوی تر میشن. اینو من توی نیویورک یه بالانس خیلی خوبیشو دارم، برای همین واقعا برام سخته که ببینم کی میخوام به چه دلیلی از اینجا برم. اصلا خیلی جالبی زدی. یعنی تو همین بحثی که من بهت گفتم داشتم پادکست آلینو گوش میکردم صبحی و بعد دیگه هم راجع به این صحبت کردیم که چقدر
وقتی شرایط سخت‌تر میشه اون کمپانی قوی‌ها میمونن. اصلا یه بحثی بود دیوید ساکس داشتش میگفت اصلا این فورس آف نیچره که تو وقتی رود فشار هست و پرشر هست تو باعث میشه که تو بیشتر به خودت بیای، بیشتر تکون بخوری، بیشتر بتونی فتتو کات بکنی که بتونی اجیلیتی به دست بیاری و بتونی پیشرفت بکنی. وگرنه همینطوری هی اگه همیشه همه چی خوب باشه و اتفاقات خوب بیفته، واقعا از نظر نیچر، یعنی اصلا نمیخوام حرف فلسفی بزنم که این خوبه، از نظر نیچر اگه همینجوری هی بهت قضا برسه و همه چی خوب باشه و همه چی عالی باشه، فقط جز این که هی داری دکید میکنی و داری هی ازت کم میشه، هیچ اتفاق خوب دیگه نمیفته. یعنی تو نیچر نیاز داره روت هی پرشر بذاره، یعنی تو باید همیشه زیر پرشر باشی. و منم اتفاقا مثلا رفتم استرالیا که اینجوری بودم که اینجا من یکم ریلکس میکنه زیادیا، میدونی اگه بخوام اینجوری وایسم اینجا بمونم. حالا وقت هست برای ریلکس شدن. یعنی تو گفتی که 40 سالگی کی بود 40 سالگی چیز کرد؟ همین فاوندر ادوبی. یه خورده تو اگه من یه کانکشنی داشتم با گری وی میفرستادمش طرف تو یه خورده میک سنس بکنه براش که you have a lot of time. No of course. آره قبول دارم. نه ببین من بهت گفتم آره وقت زیاد دارم. من اتفاقا یه بارم شما فربود خوشتین حد صحبت می‌کردم. اونا تو فربود رو حتما باید با هم شما دو تا رو کانکت بکنم چون عشق می‌کنین با هم دیگه. فربود کارگردان خیلی خفنیه، یعنی از ایران اون موقع که مثلا من داشتم سایت سرفیسک موزیک وبسایت رپ و اینا رو میساختم و اینا، اون موزیک ویدیو مثلا هیچ کس رو ساخته بود یه مش سرباز براشون دیگه. برسم برات که کلا دیگه الان مثلا ادزای خیلی خفن برای مثلا چه میدونم ترکیش ایرلاینز و نمیدونم کمپانی خیلی بزرگ میسازه و برای همه آرتیستا مثل سنوپ داگ و اینا موزیک ویدیو ساخته و خودش فیلم شورت فیلم خودش رو ساخته و از این داستانا. ولی کلا اون یادم یه بار شما صحبت میکردم همین کانسرنمو داشتم بهش گفتم فربود من همه کاری میخوام بکنم، دوست دارم همه کاری بکنم. فربود یه حرف خیلی باحال زد، گفت همه کاری رو میتونی بری بکنی ولی یکی میدونی با هم نمیتونی بکنی. ولی اول این کارا رو فیلمم میسازی، آهنگم میسازی، وبسایتت هم میاری بالا، استارتاپت هم میزنی، ولی یکی اینا رو همه رو با هم نمیتونی بکنی. ولی سخته دیگه. ببینم حالا برنامه چیه؟ ما کی بیایم پیشت؟ یعنی نیویورک هر موقع میخوای بیا. برنامه داریم یعنی بچرخیم، یعنی بریم دور و برم بچرخیم، یه دیدی بزنیم، چیکار باید بکنیم؟ من خیلی دوست دارم اتفاقا بیام نیویورک. این سری با چشه اون موقع دیدیم هر جا میای میشینی دیگه. اون موقع فاز توریستی نداشتم چون اومده بودم با یکم برای زندگی، یعنی کاش فاز توریستی داشتم. بریم یکم بچرخیم. آره بیا میریم چند تا شو برادوی میبینیم. میاد اصلا همینجا تو آفیس من اینجا مهمون که میاد تو این اتاق میخوابه. او جمع موزیک هم با هم نکردیم تو الان درام میزنی، منم برام بساطو دیگه ردیف کردم دیگه اون پشت برات. پرفکت. آره بیا موزیک میزنیم. یه بند جدید دارم اتفاقا باشه موزیک من یه آهنگ دادم بیرون، شنیدی؟ نه برات تو ساوند کلاود برات میفرستمش. آره بفرست برام. بیا موزیک میزنیم. بعد این کاری هم که داری میکنی ببین خیلی عالیه. میدونم کانورسیشن هایی که میذاری گفتی برای خودت میذاری، اینم دقیقاً داستان درانک وب من بود. من از اچ بی او که رفتم گفتم اینم آدم کول دارم باشون کار میکنم، الان همه این کانکشن ها از بین میره. گفتم اوکی یه پادکست میذارم یکی میام باشون حرف میزنم، حالا ریکوردم میکنم میذارمشون روی اون موقع اسپاتیفای هم مثلا وجود نداشت، روی هرچی اپل پادکست و اینا. ولی دوتامون میدونیم که این ارزش داره. یه موقعی یه کسی ببین من که میلیون تا سابسکرایبر ندارم، 30 و خورده هزار تا سابسکرایبر روی یوتیوب دارم که هیچ خوبه باز تو هم میشه. من مال من 11 رو یوتیوب من حالا درسته 70,000 نفر گوش میکنم ولی سابسکرایب نمیکنن. آقای محترم من 7 سال دارم این کارو میکنم، تو 7 سال دیگه. ولی منظورم این که این 30,000 تا که هیچی نیست مقایسه که میکنی با یوتیوب چنل بزرگ. من تقریبا هر روز یه دونه مینیمم کامنت میگیرم که یکی میگه روز من بهتر شد که این ویدیو رو دیدم، یه مشکلی داشتم حل شد، یه سوالی داشتم کسی کمکم نمیکرد، این ویدیو جواب سوال منو داد. حالا میگم از 30,000 نفر که اینجوری میشه، تو دیگه فکر کن وقتی سکیلش بکنی برسونیش به چه میدونم 1 میلیون تا یه تأثیری داره. تو اینا رو که ریکورد میکنی میذاری روی یوتیوب، میذاری روی اسپاتیفای، تو یه کار خوبی داری میکنی. میخوام بهت بگم که دمت گرم.
دم خودت گرم، مرسی مشتی هستی. ببین یه اعتراف ریزم بکنم و بعد یه برین استورمینگ کوچیک. ببین من اصلا حالا دلیلی که اصلا یکم هم اومدم سمت این که حالا پادکست رو اینا رو درست بکنیم و اینا، من اعتقاد دارم که یه مقداری برای استارتاپ خودمون روش‌های مارکتینگ عوض شده. یعنی حالا مثلا درسته که تو گوگل ادز و اینا رو درست راند می‌کنی و من برای لید جنریت کردن و اینا، ولی من خودم شخصا الان اصلا بیهیویر و رفتار من خودم عوض شده. حالا قدیما یادت همه بازی رو SEO سرچ انجین اپتیمایزیشن میچرخید و هنوزم هست، اون اصلا یه بازی دیگه است. ولی خب داریم میبینیم که این جنزیا که اصلا دارن تو تیک تاک و اینا دارن سرچ میکنن و بعد کلا یه مقداری پادکست مثلا اومد وسط و یه مقداری تایم ماشین و اینا رو گرفت و تایم‌های مرده رو جای دیگر رو گرفت، پشت ترافیک رو گرفت و اینا. و من همیشه برای اینکه بتونم درک بکنم که چه روشی کار میکنه یا چه ایده‌ای کار میکنه، من همیشه به خودم نگاه میکنم. میدونی یعنی مثلا من اینطوریم که آقا تو اگر از این تو اصلا این اپایی که رو گوشی‌تر رو نگاه میکنی، مثلا اینجوری که آقا تو چی شد این اپ رو دانلود کردی، تبلیغ دیدی، دوستت بهت گفت، یعنی برای اینکه خودم همیشه بفهم چنل‌های مارکتینگی که میتونه برامون خیلی خوب کار بکنه و یا مثلا ببینم چطوری میتونیم اکوزیشن های خیلی با کیفیتی داشته باشیم، اینطوری هم که چطوریه. و برای من داره از جاهایی میاد که یعنی مثلا من تا حالا ادز ندیدم رو ادز کلیک بکنم مثلا یه اپی رو دانلود بکنم درست کار میکنه. یعنی حالا جاج نمیکنم چون واقعا اعدادم نشون میده که ادز ران میکنی و مردم کلیک میکنن و کار میکنه. من خودم تبلیغ مثلا گوگل ادز میبینم میام روی اون ارگانیک کلیک میکنم. ولی خب مردم واقعا خیلیاشون نمیدونن، اون اول میزنن و فکر میکنن که هم ارگانیک تر است و حالا گوگل هم حالا دمش گرم اونم نیومده حالا باج بده و عدد کیفیت بذاره اون بالا. ولی در آخر من خودم اینطوری بودم که آقا من الان تمام سافت‌ورهای جدید و اینا رو دارم یعنی کلا اصلا دنیا الان یکم عوض شده. یعنی تو زمان قدیم از همین روزنامه و نمیدونم CNN و BBC و یعنی اطلاعات و جاجمنت و نظر افراد از این آدما میومد بیرون، میدونی یعنی از این ارگانیزیشن ها میومد بیرون، از این اینستیتوشن ها میومد بیرون. الان من احساس میکنم هر کسی برای خودش یک نتورک کوچیکی داره، مجموعه ای از یوتیوبرها و پادکسترها و کتابها و دوستای دور و برشون شده. یعنی دیگه مثل قدیم نیست که یک جاینت میدیایی مثل CNN یا BBC بیاد لید بکنه تو رو. البته این فکر من نیست، یعنی بعد از این اتفاقاتی که برای توییتر افتاد و این اکو چمبرز بود من دیدم که این بحثا داره انجام میشه که الان دیگه واقعا یکم هم سخت‌تر شده. یعنی هر کسی باید برای خودش دیساید بکنه و ببینه که چیکار میخواد بکنه و هر کسی هم ریسورس‌های خودش رو داره. واقعا هم نمیتونی ریسورس‌های یکی دیگر رو گوش کنی و به نتایج خودت برسی. یعنی مثلا من الان مثلا برای فایننس هم یه سری آدمو فالو میکنم و نگاه میکنم، برای بحث مثلا فلسفیم یه سری آدما رو فالو میکنم برای بحث، یعنی منم گروه و اون ترایب خودمو به اصطلاح دارم. و برای کمپانی بود که من اصلا چون احساس می‌کردم یه چنلی اینطوریه که خودم دارم با یوتیوبرها میفهمم این سافت‌ورها رو دیسکاور میکنم و 10 new AI tools that مثلا اینجوریه که دارم خودم پیدا میکنم طولامو برای بیزینس و برای بتر مود. اسم کمپانی ما الان بعد ترایبش ما اسمش ترایب عوض کردیم، الان اسمش بتر مود. برای اون اصلا شد که من می‌خواستم پادکست ران بکنم. یعنی من می‌خواستم یک تاپیک، چون احساس میکنم که خب اگه اونجوری توسط کمپانی هم یه مقداری خب پشتت هم بیشتر گرمه و ریسورس داری و میتونی هم پول بذاری پشتش، هم برای بچه‌ها رو داری که کمکت بکنن و اینا. اصلا اون شد ما یه پایلت اومدیم فارسی رو کردیم، اصلا یه تبدیل شده طبقه 16 و شد پادکست. در صورتی که من هنوزم الان میخوام برم شروع کنم الان برای کمپانی پادکست درست بکنم. تا الان اگه شروع نکردم یه ایده‌اش هم داریم و به قول تو یکم میترسم. یعنی الان اینطوریم که تو مارکتی که فارسی نباشه و انگلیسی باشه و اینا، البته دارم ایده‌هاشو من هنوز دارم، یعنی میدونم چیکار میخوام بکنم و اتفاقا دوست دارم با اگه پایه بودی من الان میخوام برای کمپانی یه یوتیوب چنل یا یه پادکست یا یه ختمش یه اسکول آف تاسی به قول معروف. حالا اصلا هم نمیخوام ربطی به بیزنس مدل ما داشته باشه یا به بیزنس ما ربط داشته باشه، ولی مثلا میخوام تولا رو ریویو کنم. میخوام حتی خیلی دوست دارم، یکی از کاری که خیلی دوست دارم بکنم اینه که آقا من میتینگ‌ها استندآپ میتینگمو میخوام ریکورد بکنم. من اصلا واقعا دوست دارم ببینم بچهای تو گوگل مثلا استندآپ میتینگ رو چجوری ران میکنن، میدونی، یا مثلا ببینم شما الان توی frame.io مثلا چجوری تصمیم میگیرین، چجوری مثلا اسکرین شیر میکنین، فیگماهاتون رو با هم شیر میکنین، پروسس هاتون رو من دوست دارم ببینم. من I love seeing other people's process. That's how I learned. میدونی من با اینکه برم مدرسه کلاس معلم صحبت بکنه من یاد نمیگیرم، من باید دایسک کنم، من باید نگاه کنم، من باید بیام بغلت شادوت کنم ببینمت، میدونی، من باید بیام نگاه کنم
من حتی مثلا آدما رو مثلا دارن تو یوتیوب نگاه میکنن، مثلا پاز میکنم کروم اکستنشن هاشون رو نگاه میکنم میدونی، مثلا اپایی که اینستالر رو دارم نگاه میکنم مثلا. یعنی من اینجوری یاد میگیرم میدونی. من مثلا شده مثلا مارک کوبن رو مثلا داشتم نگاه میکردم، یه شات داشته رد میشه، داشتم موبایلش نگاه میکردم، پاس کردم مثلا اپای اینستا رو گوشیش رو نگاه کردم میدونی، بعد رفتم سرچ کردم اون اپ چیه میدونی. واسه همین مثلا من یه ایده‌ای که دارم خیلی دوست دارم انجام بدم اینه که مثلا به عنوان گست یه بار بیام تو استنداپ های شما شروع کنیم ریکورد کردن. از حالا خیلی هم یعنی اصلا نمیخوام عوض شه قضیات، اصلا هم نمیخوام مثلا خیلی داستان داشته باشه اینا، ولی یکی از کارهایی که فکر میکنم جاش الان تو اینترنت خالیه و میتونیم مارکت بزرگی رو تپ بکنیم همین پروسس هاست. یعنی من برم آقا ببینم، آره دیدم مثلا چه میدونم الان مثلا انجینیر گوگل میاد مثلا میگه a day in a Google engineer، ولی اون نه اون فقط از زندگی خوششونه، یارو پامش کافی درست میکنه. به من چه چین، من لایف استایل تو که نمیخوام ببینم، من میخوام پروسه میتینگ تو میخوام ببینم، تصمیم گیری آقا آی بی ام چجوری اصلا بیام 10 تا استنداپ دیلی استنداپ مثلا مایکروسافت و اسلک و اینا رو کنار هم بتونم ببینم. چون الان تا تو شرکت نری نمیتونی بفهمی چیه. منم خودم I miss being part of big companies. من همیشه خودم تو استارتاپ ها بودم و اینا، ولی مثلا این ایده رو خیلی دوست دارم که آقا مثلا یا تو اونجاست که مثلا من میفهمم شما تو میرو مثلا دارین اسکچ میکنین، بعد پروسه‌تون رو مثلا بعد شاید میارین تو نوشن، مثلا هندوورتون رو مثلا شاید با زپلین میکنین، نمیدونم. یعنی اون موقع دوست دارم ببینم چی کار میکنین، تیم سلز چه جوری میتینگاشو داره برقرار میکنه، با کدوم سافت‌وری که دارن پروجکشن میکنن، سلز فورسشون چه جوری ستاپ شده. درسته این اینفورمیشن شاید بعد از این مدتی آوتدیتد بشه ها، ولی کلا دیدن آدما و یاد گرفتن ازشون چه جوری اکت میکنن، لیدرشپ اسکیلاشون چطوریه، چه جوری آدما رو کنترل میکنن، آدما چطوری به ترتیب صحبت میکنن تو زوم کالا. I like to see that and I think این چیزو من توی یوتیوب ندیدم. دوست داشتم راجع به این ایده بود برینستورم بکنم. می‌خواستم بگم من فکر کنم بخوام یه همچین کاری رو برای کمپانی خودم بکنم. دو سه تا فکر میخوام بهت بگم. یکی این که 2013 بار اولی که من تو نشستیم با هم دیگه نهار خوردیم، تو من گفتی ببین من یه ایده دارم، میخوام یه وبسایت درست کنم که هر کی بیاد تولایی که استفاده میکنه رو اونجا بذاره. یادته؟ تو مثلا ادیتور چیه، نمیدونم براوزر چیه، فلان چیه، که بعدش چند سال بعد برام فرستادی یه چیزی گفتی این وجود داره، نمیدونم اگه اسکرین شاتاشو پیدا بکنم الان تو دراپ باکس هم از قدیم بهت میارم. یعنی آره خب حرفشو زدیم با هم دیگه. خیلی داستان جالبیه به خاطر اینکه من به عنوان یه ویدیو ادیتور دنبال پلاگین میگردم و سرچ اصلا forget it، سرچ جواب نمیده. باید همینی که میگی پاز کنم ببینم چی اومد، بعد خودم باید شخصا برم دنبالش پیداش بکنم. ایده خوبیه. موضوع کمپانیای بزرگ پروسس، مخصوصا پروسس یه چیزی که حالا به دلایل مختلف یه مقداری چیز داره، ترانسپرنسیش یکم سخته برای کمپانیا، چون که حالا for whatever reason یه مقداری پروسس شاید سنسیتیو باشه، ولی تو میتونی شیر بکنی. بعد چیزی که از اون حتی جالبتر از پروسس اینه که لازم هم نیست کمپانی باشه. تو اگه به یکی بگی سینا تو این ویدیوهای یوتیوب شورتس که درست میکنی 1 دقیقه‌ای، این انیمیشن چجوری میاد که تو کد میاد بعد میره و اینا، بیا ما با هم یه ویدیو بسازیم، تو نشون بده که اینا رو چجوری درست میکنی، همه این طولا رو به من توضیح بده. حالا میخوام یه پاز بکنم این فکر رو، یه چیزی بهت بگم. پریروز من ایمیل گرفتم، یکی به من گفت، ایمیل زد به آدرس کالر کدم، گفت که نمیدونم ایمیل رو میگیری یا نه، ولی این ثرد پایین ایمیل رو نگاه بکن، یه کسی که به من میگه ویدیوهای تو رو این میسازه، من میخوام این پسر رو هایرش بکنم، خواستم وریفای بکنم که واقعا، چون یوتیوب شورتس های تو این تکست ها میاد بعد کپی میشه بعد این بری میشه، خیلی وقت میبره. گفت چیزای تو رو من خیلی دنبالش بودم، این پسر میگه که من دارم این کارا رو میکنم، واقعیه؟ بعد گفت نه اصلا نمیدونم کی هست این یارو، ولی منظور این که گفتم، بعد ایمیل زدم به خود پسره، گفتم dude what are you doing؟ بعدم بگو من میتونم اینجوری هم بکنم اگه بخواید، ولی نگو که واسه این کار من. ولی منظورم اینه که آدما چیز میبینن که میخوان ولی نمیدونن چه جوری به اون برسن.
خیلی هم شاید مشکل نباشه، فقط یارو باید بتونه 2 دقیقه با من حرف بزنه. من خودم هم سوال زیاد دارم. یه پلاگینی هست که کرسر این ور اون ور میکنی یه خورده محو میشه کرسر، نمیدونم چیه، همه جا هم میبینمش، هر کی یوتیوبر هست از این داره استفاده میکنه، نمیدونم چیه این. اگه بتونم 10 دقیقه بشینم، حالا MKBHD نمیخواد باشه، یکی که 100 تا 200 تا سابسکرایبر داره ولی از اون استفاده میکنه، اگه پروسسش رو من نشون بده اون جالبه، من رو اون کلیک میکنم. حتما لازم نیست مایکروسافت باشه که برای من شخصا جالب باشه. اگه حتی یه نفرم باشه که داستانش رو توضیح میده، پوینت رو میرسونه. 2 تا چیز دیگه میخوام بفرستم برات قبل اینکه پاسش بدم بهت. این 2 تا چیز خیلی به من کمک کرد که پروسس رو بفهمم که پشت صحنه چه خبره. یکیش یک کتابه به اسم Creative Selection. نمیدونم Creative Selection خونی یا نه. Creative Selection اون انجینیرینگ منیجریه که اولین کیبورد آیفون رو با استیو جابز درست میکنن با هم دیگه. کیبوردی که ما امروز هنوز رو آیفونمون داریم استفاده میکنیم. ورژن یکش چند بار راجعش تو پادکست حرف زدم. پرفکت. Creative Selection عالی. میاد میتینگای که با استیو جابز داشتن و که چجوری بهش فیدبک میدادن و که چجوری میگفته نه این از بولشیت، همه اینا رو با دیتیل میگه. این خیلی به من کمک کرد که ببینم چجوری من دنبال همچین چیزی بودم. آفرین، این خیلی عالیه. چون من میخوام، من همین ببخشید میونی کرد، من همین الان دارم یه کتاب میخونم راجع به جانی آیو. اسم کتاب است After Steve که چپترهای اولش راجع به جانی آیو و زندگی جانی آیو و چجوری توی کمپانی مختلف رفته درس خونده و اینا. خیلی جالبه. یعنی اونم من اتفاقا میدونی من آفرین من الان دنبال این پروسس ها و دیتیلام not necessarily if I want to copy ها، یعنی لزوما نمیخوام کپیشون بکنم ولی نیاز دارم که شادو کنم. میدونی Creative Selection اولین مثالیه که من دیدم که واقعا میره توی دیتیلا. میگه که آقا جون استیو وقتی ایدیو دوست نداشت اینجوری با ما میگفت. حالا شاید اون استایل من نباشه ولی اگه بدونم که اینجوری هم میشه آپریت کرد، میتونم حالا یه فلیورشو خودم اجرا بکنم. چون من الان توی پوزیشنی که هستم کد نمی نویسم سر کار. برای اصلا دلیلی هم که کالر کد وجود داره اینه که من بتونم کد بنویسم. یه موقعی سر کار من همش دارم فیدبک میدم. اگه بدونم جورای مختلفو که بقیه فیدبک میدن، خب خیلی کمکم میشه. دومی هم که میخواستم بگم یه پروسسیه به اسم شیپ اپ که بیس کمپ درستش کردن. بیس کمپ اینو اومدن گفتن آقا جون ما یه پروسس اجایلمون، سکراممون فرق میکنه با بقیه دنیا. اسمش گذاشتیم شیپ اپ. شیپ اپ حالا من نمیتونم بگم استفاده میکنیم یا استفاده نمیکنیم، دیگه نتیجهش رو خودت بگیر. ولی شیپ اپ یه چیزی که من مجبور بودم حسابی استادی بکنم قبل اینکه کارمو شروع کنم اینجا. او یه استایل متفاوتیه. حالا تو شاید بگیری 2 تا از ایدیاشو برای لایف سایکلت استفاده کنی، ولی اینکه فقط بدونی بیس کمپ چجوری این کمپانی که اینو درست کردن که آخرش هم منفجر شد، اگه بدونی چجوری اسپرینتاشون دیزاین میکردن، چجوری انتخاب میکردن آقا ما روی چه فیچری کار بکنیم. منو که داشتیم حرف میزدیم در مورد ترایب 2 سال پیش اینا بود، من گفتم من اگه برم پیش سهیل شروع کنم باش کار کردن، اولین کاری که میکنم میشینم باش در مورد شیپ اپ حرف میزنم. چون که اون چیزی که تو به من میگفتی، اون چالنجایی که داشتید موقع پروداکت دیولپمنتتون حالا 2 سال پیش، شیپ اپ دقیقاً دیزاین فور دت. حالا این 2 تا رو فهم خواستم بفرستم طرفت که اگه وقتشو داشتی اگه خواستی نگاه کنی دفعه بعد باش حرف بزنیم در موردش. نه 100%. من اصلا خیلی اصلا اولا که من دوست دارم پادکست طبقه 16 راجع به همین چیزا باشه و بعدش هم من واقعا الان فهمیدم که من هنوز دلیلی که دوست داشتم با تو صحبت بکنم، من هنوز از تو شروع نکردم با دیگه صحبت کردن ازت یاد بگیرم. چون من خودم الان ببین پروسه کریتیو بودن خیلی چالنجینگه و من دیروز بچه رو برده بودم تو آفیس و من یه چالنجی دارم که دوست دارم باهات صحبت هم بکنم حتما. و بعضی موقع فکر میکنی بعد از این همه سال
آدم احساس میکنه بهتر میشه و راحت‌تر میشه و تجربه داره، ولی باز سخته. مثلا من دیشب بچه رو دیروز بردم آفیس و ما می‌خواستیم یه مقداری، خب ما هم یه مقداری یه شیکاپی کردیم کمپانی رو، هم لینتر کردیم، هم میدل منیجمنت ها، یه مقداری بچه‌ها دارن از کمپانی میرن سبکترش داریم میکنیم. به قول مارک زاکربرگ you don't want to have an organization managers و کلن حالا یه مقداری یواش هم شده بودیم آخه، ولی کلن اتفاقی که حالا داره میفته اینطوریه که من خودم مثلا با انجینیرایی که صحبت میکنن اینجوریه که آقا let's talk about one specific thing، راجع به یه چیزی صحبت بکنیم، اونو انجام بدیم. و راستم میگم من هر موقع اومدم خیلی کلی حرف زدم و گفتم آقا اینجا رو باید اینطوری کنیم و اینا، آخر نفهمیدیم کار داشتن چیه، آخرم هیچ کاری هم انجام نشده. ولی با اونم من حال نمیکنم با اون روشه، چون اون روشه اولا همش اون وقت انجینیرها خود شبیه عملاً فقط که بعدشون هم انگار نمیاد راتشو بخواد، یعنی فقط کارو به ما بده، به ما بگو چیه دیفاینشو، به ما نوشنشو بده، اسکوپشو من ببینم، من کارا رو برم کد کنم تمام شه بیاد. ولی من دوست دارم یکم اینوالو باشم که آقا بذار من بگم کلیت مشکلمون چیه، ولی خب این خیلی کار نمیکنه لزوما. و یه مقداری من احساس میکنم بچه‌ها یکم کانفیوز میشن، یعنی من شاید اشتباه من اینجاست که من تصمیم هایی که من باید بگیرم و دارم دلیگیت میکنم. یعنی همه میخوان تصمیمی که دیگه پروسس شده و سولوشن هایی که دیگه نگفتیم و بیان آماده تحویل بهشون بدم، در صورتی که ما تیممون چون لینه، من میخوام با همون آدما برینستورم بکنم، ولی من فرصت برینستورم با آدما پیدا نمیکنم. تا میام برینستورم بکنم آقا ما confused what we should we do that should we do this، اینجوری که ای بابا 2 دقیقه وایسین بذار یه ریویو کلی از بدبختی‌ها و همه مشکل‌ها و اینا بکنیم، پروداکت ایریا رو ببینیم. آقا ما این پروداکت ما خیلی اختاپوس گنده‌ایه، میدونی، یعنی اصلا قسمت تیمینگ داره، بلاکس، اصلا میدونم که حالا یاد بعد دور بعد بیام دمو کنم، الان کرکو پرت میریزه از چیز عجیب غریبی ساختیم. و من نیاز دارم یه مقداری بتونم با تیمم بک اند فورت بکنم که فقط انقدر خشک نشه اینو بریم بسازیم. like I wanna like back and forth. میخوام این پروسه رو ببینم شما چه جوری هندل میکنید، مثلا که طول شما طول سنگینی هم هست، میدونی، یعنی چه جوری با آدما رو اینوالو میکنین که بیان و کانتریبیوت بکنن. در صورتی که من الان احساس میکنم من اون لول کانتریبیوشن رو نمیبینم تو brainstorming. They are good amazing engineers to get it done، ولی when they know what to do، میدونی. و معمولا هم پی ام ها، من دوست دارم پی ام ها دیزاینرها باشن، which is not a good idea maybe، ولی دیدم که حتی پی ام هایی بهترین پی ام ها که دیزاینرن، they can sketch, they can quickly do what they want. میدونی من الان احساس میکنم خیلی همه چی solution drivenه، این آقا what is the problem اینه بریم solutionش هم بدیم، ولی اینکه اون how توش نیست، how we are like فقط ادرس کردن مشکلات الان، میدونی. و من احساس کنم یکم داره بورینگ میشه قضیه، اینی که آقا مشکل اینه، اینم سولوشنش، سولوشن هم خیلی خشک و خالیه، ولی کار مشتری انگار راه میندازه، همونجوری که اوکی بریم همون کارو بکنیم. ولی من میگم که بابا اپل اینجوری نیست، ولی آره مثلا من مطمئنم تو کمپانی ما اگه میگفتن آقا بریم کیبورد آیفون رو بزنیم، اولین کیبورد چون میزدی تایپ میکرد کی this solves the problem, let's do it، میدونی. ولی الان حتی خب یکم انترپرایز هم فرق داره با کانسیومر، ولی الان مال ما اینجوری که how can I bring، چون مثلا من آرگومنت اینه که ما الان رفتیم سمت آپ مارکت و انترپرایز، we want to bring the level of attention to details on consumer products and enterprise software. ولی الان همه اینجوریه که آقا خیلی خوش اون کارو بکن، اینو بزنیم، اونو بریم بالا. من جا کریتیویتی رو من چجوری بیارم تو بازی؟ حتی دیزاینرام دیدی ترسیدن، دیزاینرام سعی کردن یکم بیزنسی حرف بزنن، یعنی اونا هم دیگه دارن کریتیویتی رو لوز میکنن، میدونی. اونا هم میخوام پورتفولیوشون رو ببینم، به من یه نوشن داکیومنت نشون میدم تو رزومه وقتی دارم اینترویو میکنم، میگه آقا من کارتو ببینم، میخوام تستتو بفهمم، ولی او یه داکیومنت برام میدن از نوع پروسس و دیسیژن میکینگشون و اینکه آقا اینجوری میدونم، نترس، نگران نباش، من میخوام تستتو ببینم فعلا. آهنگ چی گوش میکنی داشتم، میدونی. من اینو نمیدونم تو چجوری حل میکنی. maybe one session we should only talk about that. تو یک از سشن‌ها بشین فقط راجع به همین صحبت بکنیم. ببین این یه مسئله‌ایه که من هر روز دارم باش نه که استراگل، ولی یه مسئله‌ایه که هر روز باش دیل میکنم من. یعنی این که تو میگی و من اتفاقا مشکل برعکس اینو دارم، اونم اینه که too many ideas، یعنی دیزاینرامون انقدر encourageن بهشون جا میدیم که برن اصلا think crazy،
که بعد وقتی میان تازه ما باید این رو آروم بکنیم، بگیم که برگردیم برسیم به کره زمین. ببین تو چیز لازم داری، حالا فکر کنم این برای خودش یه اپیزود لازم داره، ولی میخوام از همشهریتون آقای جردن پیترسون بگم. جردن پیترسون میگه یه 2 تا 4 ران فاصله داره از یافتی. جدی چون من خونم تو کمپ یافتیه. میگه خب من به تو میگم میخوای بریم پلی گیم، بریم بازی بکنیم، تو هم میگی خب آره of course آدما بازی دوست دارن. اوکی بعد من به تو میگم باشه نوبت توه، بعد تو میگی خب نوبت منه یعنی چی؟ من چه حرکتایی میتونم بکنم؟ چه آپشنایی دارم که حالا بازیمون اگه من infinite number of options داشته باشم خب نمیتونم بازی بکنم، ولی تو بیا یه تخته شطرنج بذار جلو من دقیقاً میدونم آپشنام چی هست. حالا مشکل ما هم اینه که من اگه به یه انجینیر بگم برو بی کریتیو نمیتونم بکنم. They can't do it. بعضی انجینیرها اصلا پروداکت مایندد نیستن، به قول تو بعضیا تو راستشو بخوای بیای بگی من تقریبا like I would say 90% are not. و بعد مثلا برام جالبه که چی شد پس اصلا علاقه‌مند شدیم به این حوزه. میدونی یعنی خب همین این بوت کمپ ها و نمیدونم همین که میگه از بک اند خیلی لاجیکال پروگرامینگ اومدن تو فرانت اند، اینا یه سری از ساید افکت ها اینه که بوت کمپ شورت کات یا در از 3 ماه من بتونم کد بنویسم. خب you're not in love with the thing, you're in love with the execution. ولی این چیزیه که تو به عنوان یه لیدر میتونی همون اون استراکچر بدی بهشون، بگی که این یه اکسپکتیشنه که هر کسی مینیمم توی هر سایکل یا حالا هر چقدر سایکلت هست توی این مدت یه آیدیا بده و حتما هم میخوام آیدیا بد باشه که این ماسل ما یه مقدار اکسرسایز بشه. یعنی اگه تو من بگی این بازیه که ما داریم با هم بازی میکنیم بازی کریتیویتیه، این نیست که حالا هر کی تونست یا هر موقع شد، نه این یه چیزیه که توی دی ان ای کمپانی ماست که همه به عنوان پروداکت فکر میکنن و کسی که اونطوری فکر نمیکنه خودشو اعلام میکنه به عنوان آقا من I'm a tech lead, I am not a product person. Okay, good. Understood. ولی baseline, the base defaultمون اینه که we're product engineers. We're not just ChatGPT, right? We're product engineers. You chime in. این یه چیزی که متاسفانه خیلی کالچرال و از تو شروع میشه. این یه چیزی که متاسفانه از bottoms up نیست. هر چقدر من میخوام که این کالچر چیزای خوب کالچر از پایین بیاد به بالا، این یکی از اون چیزایی که من وقتی اکسپکتیشن رو خیلی اکسپلیسیتلی گذاشتم روی انجینیرها، دیدم که کیا پتانسیلشو دارن میخوان توی اون پروسس باشن، کیا نمیخوان. کسی که نمیخواد I don't even want you there، به خاطر اینکه دارم میکشم یه جایی که جای تو نیست. ولی کسی که میخواد و بهش اپورتونیتی داده نشده، اونه که اون ناگته که ما میخوایم پیدا بکنیم که تو اگه اینو انکوریج بکنی مطمئنم از توش در میاد. مطمئنم. آره این به نظر منم خیلی یه سشن خیلی جدایی براش بذاریم که من یه مقدار راجع به این قضیه با تو صحبت بکنم. شاید بشه اپیزود اول اون پادکستی که برای کمپانی میخوام رام بکنم به انگلیسی. اونو با هم انجام بدیم. اوکی. آره. مثلا باید شروعش بکنم. اون پادکست رو خیلی وقت به کمپانیمونم قول دادم، یکم دیگه ضایع است دیگه شروعش نکنم دیگه. اون انگلیسی اصلا یه کار دیگه دارم. اون پادکسته. پایه بودی بیا با هم بکنیمش. من فکر میکنم اون شخصی نیست، اون دیگه باید یه پارتنر داشته باشم توش. آره موافقم. اون یه چیزیه که پارتنر میخواد. دو تا پرسپکتیو که من فکر کنیم چجوری میتونیم اینترستینگش بکنیم دیگه. میدونی ببین جای چی خالیه. ببین فکر کن اصلا ول کن برای کمپانی شو این جای پادکست برای مال ما خواهد. چی کارش میتونیم بکنیم؟ MKBHD چجوری انیمیشن فلانشو میکنه که من تا الان 5 تا مثالشو دیدم. اصلا ما یه کار باحالی کردیم دیروز. من اتفاقا اینجوریام که ای کاش این سشن رو ریکورد میکردم مثلا میذاشتم رو یوتیوب با بچهای کمپانی، مثلا همه بچه‌ها رو من جمعم بود
اینوایت کردم، گفتم آقا چون دیدم گلدن کیتی اواردز اومده بود بیرون پروداکانت که تمام پروداکت های بهترین لانچ پروداکت های سال 2022 رو معرفی کرده بودن. The best product of the year, the best in design category, the best in productivity category. بعد برای اینکه حالا یه تیم بیلدینگ هم کرده باشیم و اینا یه زوم کال گذاشتم، همه بچه‌ها رو اینوایت کردم، گفتم آقا ما می‌خوایم هر کی دوست داره جوین کنه این میتینگ رو، می‌خوایم پروداکت های سال 2022 رو بررسی کنیم. چون من خودم گفتم آقا من می‌خوام بشینم رو نیا کنم، ولی چه بهتر که هر کی خواست به زوم کال. من جوری که عجب سشن باحالی، هر کی نظرش راجع به پروداکت میگفت، هر کی یه ایده داشت راجع به آینده مثلا چت جی پی تی، راجع به اینکه این چه اتفاقی میفته. چون که ای فاک من کاش اینو مثلا ریکورد کردم گذاشتم رو یوتیوب. ولی وی کن دو دت، لایک مثلا میتونیم بشینیم با هم پروداکت های سال 2022 رو مثلا با هم ریویو بکنیم و راجعش حرف بزنیم. like I love that idea. خیلی فکر کنم کار باحالی باشه. آره خیلی باحاله، خیلی باحاله. حالا ما کار با هم زیاد داریم. زیاد. هر موقع هم از فریم دوتایی خواست بیان حالا یه دمو بعد بهت بکنم دوباره دیگه، بهت بگم کجا هستیم. ما اوضاعمون اوکیه، یعنی باز همچنان من رو سرم حرفم هستم و that's an opportunity. دوست دارم کار کنیم با هم دیگه، یعنی فقط بحث حال بیزنس نیست، یه بهونه‌ای هست که با هم بیشتر تایم اسپند بکنیم. آره نه اون 2 سال پیشم که حرفشو میزدیم، حالا حرف پروداکت رو زدیم و دمو به من نشون دادی و همین بود، ولی دوتاییمون به همین نتیجه رسیدیم که کار کردن با هم دیگه اونم یه قسمتیشه، یه قسمت خیلی مهم میشه. آره میگن برای برای سکیل هایر نمی‌کنیم ما، چون اسکیل رو میشه یاد داد، برای اتیتود هایر می‌کنیم. همین که میگی موزیک چی گوش می‌کنی، تو شنبه ها چی کار می‌کنی، یه شنبه ها چی کار، اینا خیلی مهمه. آره بابا من که دوستان یه سوال ازت دارم قبل اینکه بریم، یه سوال ازت داشتم، احتمالاً ازت پرسیدن قبلا توی پادکست. طبقه 16 یعنی چی؟ اینجا طبقه 16 for a lack of better name برای اسم بهتر پیدا نکردیم، ولی چون همه تو کووید می اومدن اینجا و اسم هم یعنی میاد اینجا با هم صحبت می‌کردیم تو خونه من دیگه اسمش یارو میگفت کجا بیام، گفتم به طبقه 16. اینجوری که خب اسم پادکست طبقه 16 دیگه، پس چون مثلا یارو پایین بود مثلا زنگ میزد میگفت آقا من رسیدم کجا بیام، من به طبقه 16. اوکی فهمیدم. اوکی مرسی. آره سینا بسی لذت بردم، 2 ساعت و 20 دقیقه پسر با هم صحبت کردیم، خیلی حال داد، من اصلا نفهمیدم زمان چجوری گذشت. و میدونی که من پادکست ها اینطوری نیست که با هر کی یه مهمون، یعنی تو میتونی تا اپیزود بعدی با هم باشیم و من پینگت هم میکنم اگه پای باشی اون اپیزود خارجکیمون رو با هم رام بکنیم، یعنی یه دونه انگلیسیش ورژنشو من میخوام رام بکنم واقعا. اوکی آره اگه انگلیسی باشه احتمالاً یه خود حرفایی که من میزنم احتمالاً بیشتر میک سنس میکنه. بابا شد فارسی هم بهتره، من که تازه اومدم. راستی خوش آمدید، برگشتی کانادا و آره مطمئنم که خوشحالی برگشتی خونه. حال میکنم ولی توی طبقه 16 مثلا پروداکتیویتی میکنم، ولی الان برابر وسایلم هم دوره برام میتونم بشم یکم کار بکنم و اینو دوست دارم. دمت گرم سینا، جمع بکنیم سر موزیک با هم دیگه. من میخوام یکم شروع کنم، حالا الان برات لینک ساوند کلاود هم میفرستم. آره نیویورک اومدی، من بندو جمع میکنم با هم دیگه میریم چیز میکنیم. من با یه دوستی داشتم تو اکباتان باش بزرگ شدم، یحیی الخنسا که درامر برای خیلی از بندهای چیزی میزنه، اتفاقا نیویورک زندگی میکنه. تو که اومدی به یحیی زنگ میزنم ببینم کجاست، شاید بتونیم با هم دیگه بریم. البته یحیی اگه درام بزنه که دیگه من درام نمیزنم، ولی دوست و اینا اینجا زیاد است. تو اومدی موزیک به راه، خیال راحت. دمت گرم سینا آقا، خیلی حال کردم باهات صحبت کردم. تا اپیزودی دیگر بدرود. مرسی سوهل، خداحافظ.